دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. کاش بشه اینا رو فرستاد شهر. حاج جعفر عصبانی شیلنگ قلیونو که آماده توی دست گرفته بود به سمت هاجر خانم نشونه رفت و گفت 1000 بار گفتی زن. گفتم نه. خب چرا حاجی؟ برن شهر بلکه رسول دل به دل زندگیش بده. ببینم نکنه باز کاری کرده. هان نکنه گند جدیدی زده خانم. نه والا کاری نکرده. دلم میخواست داد بزنم و بگم گند جدیدشو به زندگی من زده، ولی خب جایز نبود. هاجر خانم باز گفت ببین حاجی، برن شهر انقدر توی چشم نیستن. زنشم به هوای این که شهره زبونش رو شاید یکم کوتاه کنه. بله برن شهر، پسر شما هر غلطی خواست بکنه زنش هم زبون بده هم بگیره. این دختر بیچاره اصلا حرف میزنه که زبونش کوتاه بشه؟ هرچی من میگم میگی نه حاجی، چون حرف درست نمیزنی زن. قلیون آتیش سرش گذاشتم و گفتم اگه کاری ندارید من برم آقا. برو دختر. پیدا بود اعصاب درستی نداره، وگرنه میگفت بشین سر آتیش و باز آتیش سر قلیون بذار. رفتم سمت اتاقی که با حلیمه میموندیم. وارد که شدم حلیمه گفت زود اومدی. حاج جعفر اعصاب نداشت. البته که حقم داره، این زنه خیلی آدمو کلافه میکنه. حلیمه با چشمای از حدقه بیرون زده گفت زنه کیه؟ هاجر خانم دیگه. خاک بر سرم تابان، تا آخر سرتو به باد میدی با این حرفات. ناسلامتی خانم خون است. اون وقت تو میگی زنه؟ گفتم جلو تو میگم، به غریبه که نمیگم. والا ولت کنم به غریبه هم میگی. حالا چرا؟ چه میدونم. دعواشون بود سر رسول. بازم رفته سراغ کسی؟ نه. هاجر خانم میگفت بفرستیم شهر که کسی از گندکاریاش با خبر نشه. حاج جعفرم میگفت نه، مردک بعد از 4 بچه خجالت نمیکشه. هر روز یه بچه پس میندازه و این زن بیچاره رو آبستن میکنه. از اون ورم راه و بیراه با زنای دیگه است. با این حرفش باز ترس نشست به جونم. اگه حامله باشم چی؟ که حلیمه گفت چی شدی؟ چرا یهو میری تو هپروت؟ هیچیم نیست. تو همین چند وقت حسابی گیج میزنی. کاش میدونستم دردت چیه. اون شب چیزی نگفتم و فقط تو خودم ریختم. تابستونم تموم شد و من روزی که عادت ماهانه شدم یادم اونقدر خوشحال شدم که پریدم و حلیمه رو بوسیدم که با تعجب گفت هر بار عزا گرفتی. چی شده این سری اینقدر خوشحالی؟ نمیدونم حلیمه، حالا خوشحالم، هی تو بزن تو ذوقم. حلیمه سری به تأسف تکون داد و رفت یه کاراش. واقعا خوشحال بودم. توی اون مدت فقط یه چیز از خدا خواسته بودم، اونم این که حامله نشم. توی حال خوش خودم بودم که صدای رحیمه بالا رفت که بجنبید که زن رسول خان داره فارغ میشه، زود آب گرم کنید. هر کسی کاری میکرد. تشت آبی برداشتم و خواستم همراه رحیمه و حلیمه برم به سمت عمارت که رحیمه با اخم و تخ برگشت و گفت تو کجا؟ آدم زرنگتر از تو این عمارت نیست. و اینطور بود که تشت ازم گرفت و داد دست یکی دیگه و من موندم همونجا. اونا که رفتن سمت ساختمون، منم پشت دیوار نشستم و حیاطو نگاه کردم. زنا در حال رفت و آمد بودن که یهو دیدم رسول از در ساختمون اومد بیرون. انگار نه انگار که قرار بود بچه دار بشه. با ترکیه توی دستش بازی میکرد. مدتی بود سر راهش قرار نگرفته بودم. میدونستم اگه بخوام با فکر قبلی پیش برم باید تو چشمش باشم. هرچی که بود دختر دست خورده ای از جانب اون بودم. دستی به لباسام کشیدم و موهامو زیر 4 قدم باز کردم. میدونستم از زیر 4 قد بیرون میزنه، ولی خواست خودم بود. از کنار یه راه وارد حیاط شدم. میدونستم رحیمه ببینه بی خودی وارد حیاط شدم دوام میکنه، ولی مگه مهم بود؟ دقیقاً از روبروی رسول رد شدم که صدا زد هی تو. برگشتم و گفتم کی؟ من؟ مگه کسی هم غیر از تو اینجا هست؟ گفتم بله. کجا میری؟ کار دارم. انگار زنه داره زایمان میکنه. کارشه، سال دیگه هم دوباره میزاد. اینا رو گفت و با تند کرد سمت منو با لبخند زشتی گفت آفرین بهت که صدا در نیومده. هیچ کسی از اون شب خبردار نشده. دهنت قرص باشه خوبه. یه شب دیگه هم. آروم اما با لحنی محکم و قاطع گفتم ادامه بدی همه جا جار میزنم. فهمیدی؟ خیلی خوب. چرا یهو وحشی میشی؟ ولی خب این وحشی بودنت رو هم خیلی دوست دارم. دستم آوردم بالا و گفتم برو بابا. بعدم راه افتادم سمت مطبخ. همین که هر از گاهی براش یادآوری میشد خوب بود. بعد از چند ساعت بچه ی رسول به دنیا اومده و دختر بود. همه منتظر پسر بودن، ولی خب بازم دختر شده بود.
هاجر خانم انگار آدمی که عزادار باشه ناراحت از در ساختمون اومد بیرون و به رسول که رفت و حال بچه رو بپرسه گفت اینم دختر مادر. رسول خودشم وارفت. دلم به حال زن رسول میسوخت، چون میدونستم که از این به بعد قرار کلی حرف و تیکه بارش بشه که این دخترزاست. بعد از دنیا آمدن هر بچه‌ای یه سور و ساتی تو خونه حاج جعفر به پا میشد، ولی برای اون بچه انگار کسی دیگه دل و دماغ اینو نداشت که سور و ساتی به پا کنه. دلم واسه دخترکی که تازه به دنیا آمده بود میسوخت. آخه اون چه گناهی داشت؟ زن زائو رو روز دهم با ساز و دهل میفرستادن حمام، ولی این بار گویا خبری از اونم نبود. حتی از خانواده خود زن رسولم کسی نیومده بود سراغش. روز دهم بود که همه بین اونایی که تو خونه بودن افتاد و در اصلی خونه باز شد و خبر رسید از شهر مهمون اومده. حلیمه میگفت انگار جهان خان اومده. رو به حلیمه گفتم چی شده سر و کلش پیدا شده؟ هیچ وقت از اینا خبری نبود. چه میدونم؟ والا برای عروسی محمد خانم تعجب کردیم که اومدن، ولی حالا باز اومدنش واقعا جای سوال داره. رحیمه تو در ایستاد و گفت به جای پچ پچ بجنبید که کلی کار داریم. ناهار رو آماده کردیم و سفره واسه مهمون شهریمون انداخته شد. بعد از ناهار و شستن ظرفا رفتم پشت مطبخ تا کمی به خودم استراحت بدم. چشممو بستم و داشتم زیر لب آوازی میخوندم که صدایی بم و مردونه که برام آشنا بود اومد و گفت انگار قراره هر بار با شما روبرو بشم. جهان خان بود. چشممو باز کردم و گفتم سلام، چیزی میخواید؟ نه، چیزی نمیخوام. انگار اهل خونه این موقع روز در حال استراحتن. از جا بلند شدم و روبروش ایستادم و گفتم آره خب، صبح زود بیدار میشم، بالاخره خسته میشن. کمی اون پا کرد و گفت میتونم اسم تو بدونم؟ خواستم بگم چی کار به اسم من داری، ولی خب زشت بود. واسه همین گفتم تابان. چه اسم قشنگی. زیر لب تشکر کردم. جهان خان اون روز در همین حد با من حرف زد. بعدم گذاشت و رفت و فردای اون روزم خبر رسید که برگشته تهران. نفهمیدم چرا اومده و چرا به اون زودی رفته. همون روز کت خدای ده بالا و چند نفر دیگه از راه رسیدن. هاجر خانومم بادی به قبقب انداخت و رفت برای استقبال از مهموناش. میدونستم خبرای زیادی میشه. واسه همین ظرفی برداشتم و به هوای آوردن آب رفتم داخل حیاط. هاجر خانوم سلام علیکی با مهمونا کرد و گفت راه گم کردید؟ کت خدا تسبیح رو دور دستش چرخوند و گفت اومدیم چش روشنی دخترم. خوش اومدید، ولی دیر نکردید. مادر زن رسول که زنی کوتاه قد و توپل بود گفت عروسمون زائو بود هاجر خانم، باید بالا سر اونم می بودیم. هاجر خانم همونطور که بادی به قبقب انداخته بود گفت خوش قدم باشه ایشالله. عروس شما براتون پسر آورده باشه، چون عروس ما بازم دختر زاییده. کت خدا و زنش به عین وا رفتن و کت خدا گفت عیب نداره، ایشالله بعدی پسر میشه. ایشالله. حالا هم بفرمایید تو. رفتم توی مطبخ و رو به حلیمه گفتم بیچاره زن رسول، حتی آقای خودشم ناراحت شد از اینکه نوش دختره. تابان، حواسم هست این مدت اصلا ادب رو رعایت نمی‌کنی. گفتم وا، مگه چی گفتم؟ دیگه نه خانی نه خانومی. رسول چیه؟ رسول خان. شونه بالا انداختم و گفتم حیف اسم خان که پشت اسم این مرد باشه. کت خدا و زنش همون روز غروب برگشتن. میشد حد زد که دلشون نخواسته که بیشتر بمونن و حرف از هاجر خانم بشنون. یه شب که باز برای درست کردن قلیون حاج جعفر منو صدا زده بود، پای آتیش نشستم. زمستونا توی اتاقکی بیرون از خونه آتیشو به پا می‌کردن. وارد که شدم به جز هاجر خانم و حاج جعفر، رسولم اونجا بود. منو که دید نگاهش موند رو. منم تعجب کردم، ولی خودمو نباختم و مشغول درست کردن آتیش شدم که هاجر خانم گفت رسول، به آقات گفتی؟ حاج جعفر گفت چی رو؟ والا حاجی، این زن باز دختر زاییده. این چهارمیه. انگار این زن کلاً دخترزاست. حاج جعفر تابی به سیبیلش داد و گفت خب که چی؟ سرم زیر بود، ولی داشتم گوش میدادم. سعی کردم آروم کار کنم تا بتونم چیزای بیشتری بشنوم که هاجر خانم گفت خب نداره که، بچه که نمیتونه بی پشت بمونه. حالا من پشت دارم، چه گلی به سرم زدن خانم؟ حاجی چیه؟ مگه دروغ میگم؟ رسول رو به هاجر خانم گفت بی خیال ننه، یه طوری میشه. فقط فکری به حال گریه این بچه کن. چه فکری کنم مادر؟ بچه است، نمیتونیم که بزنیمش. حاج جعفر گفت تو که گریه بچه تو نمیتونی تحمل کنی، ببین من چی میکشم که کارای تو رو تحمل میکنم. آتیشو سر قلیون گذاشتم و بردم قلیونو گرفت و گفت دست درد نکنه دختر، خواهش میکنم آقا، کاری ندارید؟
من میتونم مرخص بشم؟ یه چایی بیار روی این آتیش، دم بیار، بعد از قلیون میچسبه. چشمی گفتم و رفتم کتری و قوری رو آوردم و بعدم استکانا رو. آب جوش اومد و چای رو دم کردم. حاج جعفر رو به رسول گفت چطوره که تو امشب بند شدی و یه گوشه نشستی؟ زیر چشمی نگاهی به رسول انداختم. میترسید مستقیم نگام کنه، ولی زیرکی دید میزد و من اینو کامل احساس میکردم. در جواب آقاشم گفت کاری ندارم، واسه همینم اومدم اینجا نشستم. حاج جعفر گفت همینم خوبه. چای رو ریختم و گفتم من برم آقا. برو دخترم. بازم ممنون. به محض مرخص شدنم از در اتاقک بیرون اومدم و نرسیده به اتاقا دیدم یکی داره دنبالم میاد. رسول بود. دیگه باید از اون مرحله میگذشتم و کمی بهش نزدیک میشدم، ولی آروم آروم. تو تاریکی بودم. قدمامو آروم کردم و حس کردم که به هم نزدیک شد و یهو آروم گفت چته تو؟ واقعا ترسیدم و هینی کشیدم که گفت چرا میترسی؟ منم. میگم چته زیرکی نگام میکنی؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم من غلط کنم نگاه کنم، اونم به تو. بازومو گرفت و گفت ببین منو، با هم باید راه بیای. اگه راه بیای همه چی بهت میدم. سعی کردم بازومو از بین دستاش بکشم و گفتم حرف بی ربط نزن. کاری نکن همین الان برم به حاج جعفر بگم. نمیگی. اگه میخواستی بگی تا حالا گفته بودی. حالم خرابه. بازومو از دستش کشیدم و گفتم این همه خاطرخواه داشتی، همه آرزوشون بود یه شب با تو باشه، پس چی شد؟ دستشو لای موهاش کشید و گفت راستشو بگم تو فرق داشتی. چشم انداختم تو چشماشو گفتم چرا؟ چون زوری بود؟ چون تونستی قدرت تو به هم نشون بدی؟ آره؟ نمیدونم، هرچی که بود عجیب چسبید. دوباره توفی جلوی پاش انداختم و گفتم بی حیا. لبخند زشت و کریهی زد و گفت میدونم، همین کارات منو بیشتر شیفته میکنه. دیگه چیزی نگفتم و راه افتادم سمت اتاقا. صدای پاش میومد که داشت دنبالم میومد. اگه کسی میدید اصلا خوبیت نداشت. واسه همین برگشتم سمتش و گفتم کجا افتادی دنبال من؟ بیا بریم جای اون شبی. با عصبانیت گفتم احمقی تو. من چی میگم تو چی میگی مردک؟ والا بلا کسی دیگه به دل من نمیشینه، حتی زن خودم. اینم همش تقصیر توه. عصبانی گفتم به من چه؟ میشه دست از سرم برداری؟ خب تو فرق داشتی. نگاه به صورتت میارزه به 100 بار با اونا بودن. عصبانی تر از قبل گفتم خجالت بکش و برو رد کاره تا هوار نکشیدم. خجالت نمیکشم. نمیرمم. هوار بکش ببینم چی میشه. پامو به زمین کوبیدم و گفتم عجب آدم زبون نفهمی هستی تو. آره جونم، نفهمم، اما تو یکی رو خوب میفهمم. داشت میومد جلو، خوب پیش میرفت، ولی نباید وامی دادم. چند قدم فاصله بینمونو پر کرد و سرشو نزدیک موهام آورد و نفس عمیقی کشید و گفت چقدر موهات بوی خوبی میده دختر. خودم عقب کشیدم و دویدم سمت اتاقا. نمیتونست اونجا بیاد. بالاخره اگه کسی میدید خودشم میدونست خوب نیست. کارم خوب بود. تا لب چشمه رفته بود و تشنه برگشته بود. وارد اتاق که شدم حلیمه گفت تو چرا باز نفس میزنی؟ تاریک بود، ترسیدم، دویدم زود برسم. جدیداً ترسو شدی. تو که ترسو نبودی. شونه بالا انداختم و خزیدم زیر لحافم. اون شب تو رخت خوابم یه دور دیگه اتفاقاتو مرور کردم. با اینکه از رسول متنفر بودم، ولی کارم خوب پیش رفته بود. میدونستم روزای پنجشنبه که همه اهل خونه میرن قبرستون واسه فاتحه خونی، رسول و چند تایی دیگه از مردا میرفتن سمت کوه برای شکار. راهی که میرفت برای قسمت شکارگاه از لب قنات میگذشت. باید بهونه‌ای جور میکردم و میرفتم سر قنات. باید تا رسول به اصطلاح داغ بود خمیر رو میچسبوندم. از خودم و کارام و نقشه هام حالم به هم میخورد. ولی مقصر من نبودم. مقصر محیط اطرافم بود. محیطی که اول و آخر منو مقصر میدونست و هیچ جوره پشت منی که قربانی شده بودم در نمیومد. پس باید خودم به داد زندگی خودم میرسیدم. اون روزا حلیمه از دستم شاکی بود. تا قبل از اون شب و اون جریان هر چی میشد و براش تعریف میکردم. ولی اون قضیه چیزی نبود که بشه واسه کسی تعریف کرد. مخصوصاً آدمی مثل حلیمه که از حرف مردم و چیزایی که مردم ممکن بود بگن از هر چیزی بیشتر تو این دنیا میترسید. خوب میشناختمش و واسه همین چیزی بهش نمیگفتم. البته اونم منو خوب میشناخت و میدونست چیزی رو دارم ازش پنهون میکنم و اینکه میدونست ترسی از هیچی ندارم و هر کاری رو انجام میدم. واسه همینم مدام میپرسید تابان چیزی هست که باید بدونم؟ و من در جواب همه سوالاش میگفتم نه، خودت میدونی چیزی باشه اول به تو میگم.
اون روز وقت رفتم به قبرستون که شد، حلیمه گفت چرا بلند نمیشی بریم؟ شونه بالا انداختم و گفتم من نمیام. چرا؟ حال ندارم. بیام سر قبر کی؟ لااقل یه تیکه خاکم از ننه آقام نیست که بدونم اینجا برم سر قبرشون. تابان، مگه آدم باید بره سر قبر شخص خاصی؟ برای همه فاتحه بخون. خب از همینجا میخونم. اصلا تو یه آدم دیگه شدی. میخوای تنها اینجا بمونی چیکار؟ میخوام تنها باشم حلیمه. همش دورم 1000 تا آدم هست. میخوام کمی تنها بمونم. این جرمه؟ بمون. اصلا به من چه؟ اینو گفت و رفت بیرون. هیچ دلم نمیخواست حلیمه رو ناراحت کنم. آخه اون تنها کسی بود که تو زندگیم داشتم و همه جا هوامو داشت. ولی وضعیت من خاص بود. فکر کردم به اون شب از یه طرف اعصابمو به هم میریخت و فکر کردم به این که داشتم چه کاری میکردم از طرف دیگه. ولی ته همه اون فکرها میرسیدم به این که کار درستو میکنم. همه که رفتن قبرستون لباسامو عوض کردم و موهامو باز گذاشتم. از سر لپام نیشگونی گرفتم تا کمی سرخ بشن و رفتم سر قنات. میدونستم تا هوا روشنه رسول و دار و دستش از کوه برمیگردن. واسه همین لب حوضچه نشستم. هوا دیگه جوری نبود که بشه بری توی حوضچه. با چند تا سنگریزه هم مشغول بازی شدم. ولی چشمم به راه بود تا صدای پای اسبا بیاد. هر کسی که برای شکار میرفت با دار و دسته خودش میرفت. هر کسی هم 2-3 تا یار وفادار داشت که تا پای جونشون همیارش بود. رسولم با 3 تا از رفقاش میرفت شکار. اینا رو توی اون مدت خوب دقت کرده بودم و همه رو به خاطر سپرده بودم. در واقع ترس از این نداشتم که کسی بگه تابان و لب قنات دیده. صدای پای اسبا که اومد سرم و زیر انداختم و سنگریزه ها رو انداختم توی آب. دقیقاً توی دیدرس نشسته بودم و صدای پای اسبا که آروم شد سرم و بالا بردم. 3 تا اسب سوار بودن که هیچ کدومو نمیشناختم. یهو ترسیدم. یکیشون جلو اومد. اما از رو همون اسبم که نشسته بود میشد فهمید مرد قد بلند و خوش قد و بالاییه. صورت مردونه و جذابی هم داشت. چشم و ابروی مشکی، پیشونی بلندی داشت و موهای یه دست سیاه که کمی روی پیشونیش ریخته بود. گلویی صاف کرد و گفت ببینم دختر، تو اینجا چی کار میکنی؟ تک و تنها، اونم این وقت روز. واقعا ترس بدی به جونم افتاده بود. به تته پته افتادم و گفتم من هیچی. اهل اینجایی؟ سر تکون دادم که یعنی آره. مرد با تحکم گفت زبون تو دهنت نیست؟ جوابی بهش ندادم که ادامه داد حاج جعفر رو میشناسی؟ به زور لب زدم بله. از جلو برو سمت خونه حاج جعفر تا پشت سرت بیاین. نمیدونستم چی شده و چه اتفاقی افتاده که این آدمای ناشناس اومده بودن واسه دیدن حاج جعفر. بلجبار بلند شدم و آروم آروم راهو پیش گرفتم. اونا هم آروم با از پشت سرم می اومدن. دم در خونه حاج جعفر که رسیدیم گفتم الان کسی خونه نیست. همه رفتن قبرستون واسه فاتحه خونی. از اسب پیاده شد و گفت میریم داخل، منتظر میمونیم. اینو گفت و رفتن داخل. منم رفتم تا به درخواست خودشون براشون چیزی بیارم بخورن. 1-2 تا از مردایی که همیشه توی ساختمون بودن و خبر کردم که مواظبشون باشن و یکی رو هم فرستادم خبر ببره برای حاج جعفر. اما دل تو دلم نبود که اون مرد یه وقت جلوی حاجی نگه منو لب قنات دیده. سینی چای رو برداشتم و رفتم تو حیاط. مردا روی تخت نشسته بودن و چای تعارف کردم که همون موقع حاج جعفر از راه رسید. مردا بلند شدن و سلام علیکی باهاش کردن که حاج جعفر گفت میشناسیم همدیگه رو؟ و اون مردی که سر قنات با من صحبت کرده بود گفت آشنا میشیم. کمی دورتر ایستادم. هنوز زنا برنگشته بودن و بهونه داشتم که برای کمک ایستادم. حاج جعفر دستی به ریشاش کشید و گفت خب برادر، چی شده؟ شما کی هستید؟ از کجا اومدید؟ کارتون چیه؟ همون مردی که قبلا صحبت کرده بود همون جواب داد و گفت از طرف نصیرخان اومدیم. به وضوح دیدم که حاج جعفر رنگش پرید. توی اون هوای گرگومیش دم غروب رنگ به صورتش نمونده بود و گفت نصیرخان؟ بله. خیر باشه. خیر و شرش دست شماست حاجی. در رابطه با کارایی که جهان خان باهاتون صحبت کرده اومدیم. حاج جعفر گفت جهان نگفته بود کار مال شماست. مرد چند قدمی جلوتر اومد. فکر و سرمایه از جهان خانه، کار از ما. حاج جعفر گفت پس بهتره بریم داخل با هم حرف بزنیم. مرد سری تکون داد و با هم وارد ساختمون شدن. عصبی بودم که نمیتونستم بفهمم چی شده و اونا کی بودن و ربطشون به جهان چی بود. زنا کم کم اومدن و حلیمه رو به من گفت چی میگن اهالی؟
آدمای غریبه اومدن اینجا. آره حلیمه، 3 مردن. تو از کجا دیدیشون؟ مونده بودم چی بگم. اگه میگفتم سر قنات بودم، حلیمه این بار دیگه دست از سرم بر نمیداشت. واسه همین گفتم خب کسی نبود خونه، من ازشون پذیرایی کردم. خیلی خوب. نفهمیدی کی بودن؟ نه، اما انگار گفت از طرف نصیر خان اومدن. یه همچین اسمی و این که جهان خان میخواد کاری بکنه که سرمایه بده اینا کار کنن. نفهمیدم والا چی به چی شد. حلیمه ابرو بالا انداخت و گفت نصیر خان؟ آره، تو میشناسیش؟ من؟ نه، ولی پیدا بود میشناسه. حلیمه آدم زرنگی تو قایم کردن حالت صورتش نبود و اسم نصیر خان که اومد اونم عین حاج جعفر رنگش یهویی پرید. کی بود این نصیر خان که حتی حاج جعفرم با شنیدن اسمش به این حال روز افتاده بود؟ هرچی پاپی حلیمه شدم اما حرفی نزد. اون شب گذشت و صبح روز بعد گفتن که مهمونای حاجی شبونه برگشتن. رحیمه همونطور که نونایی که تازه پخته بودن و روی هم میچید گفت خدا به خیر کنه. باز اسم نصیر خان تو این خونه اومد. با اینکه هیچ دوست نداشتم با رحیمه هم کلام شم گفتم چرا؟ آدم بدیه؟ نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت به تو چه دختر؟ هان؟ به تو چه؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم وا، زورت میاد حرف بزنی؟ حلیمه طبق معمول همیشه منو کشید کناری و گفت سر صبحی دهن به دهن هم نذارید. چرا شرواس خودت درست میکنی تابان؟ به خاطر گل روی حلیمه دیگه چیزی نگفتم. اما هرچی بود من از اون آدمای نصیر خان عصبی بودم که اجازه نداده بودن نقشه من درست پیش بره. چند روزی از اون روز گذشت و من دیگه رسول رو ندیده بودم و این خیلی عجیب بود. یه روز که داشتم بساط ناهار رو توی سینی میچیدم تا ببرم سر سفره، حلیمه گفت تابان برو از سیر ترشی این ظرفو پر کن و بیا. ظرفو گرفتم و رفتم سمت انباری که ترشیا بود. ظرفو پر کردم و خواستم برگردم که توی تاریکی انبار دیدم کسی وارد شد و در و پشت سرش بست. بعد از اون شبی که وارد طویله شده بودم همش کابوس تنها شدن تو جاهای تاریکو داشتم. واسه همین با ترس و لرز به ظرفای ترشی تکیه دادم. اما تموم بدنم میلرزید و ضربان قلبم بالا رفته بود. داخل تاریک بود و چشمم هنوز عادت نکرده بود به تاریکی. درم که بسته شد مزید بر علت شد. کمی که گذشت و چشمم عادت کرد مردی رو دیدم که میومد سمتم. رسول بود. جلو اومد و روبروم که ایستاد گفت خیلی خوب، بالاخره گیرت انداختم. خیلی به هم نزدیک بود. اون قدری که حرم نفساش میخورد به صورتم. خودم رو عقب کشیدم و گفتم برو عقب. الان که یکی سر برسه منو فرستادن دنبال ترشی. دیر کنم حتمی یکی رو میفرستم پیم. نه دیگه، تازه گیرت انداختم. این فرصت رو هم هیچ جوره از دست نمیدم. ظرف ترشی رو ازم گرفت و گذاشت کناری. مچ 2 دستم و با یه دستش گرفت و برد بالای سرم. من که خودم منتظر موقعیت بودم تا کمی به رسول نزدیک بشم مقاومتی نکردم. ولی خوب میدونستم که نباید تحت هیچ شرایطی اجازه بدم کارش پیش بره. سرش رو جلو آورد و کمی موهامو بو کرد و گفت به به، مدت ها بود این بو رو نشنیده بودم. و اومد دستش رو گذاشت پشت گردنم و منو کشید جلو. اما همین که خواست بیا سمت گردنم خودم رو کشیدم عقب و دلخور گفتم رسول خان لطفاً رعایت کنید. الان یکی میاد هم واسه تو بد میشه هم واسه من. پس بذار برم. نه تابان، نمیتونم. حالم اصلا خوب نیست. داشتم تو ذهنم مرور میکردم که یه بار دیگه ازش خواهش کنم و اگه دیدم میخواد کار به جای باریک بکشه سری با زانوم بزنم لای پاش که یهو صدای حلیمه از بیرون اومد که صدا میزد تابان رفتی سیر ترشی بسازی دختر؟ ترسیده خودم و عقب کشیدم و گفتم دارم میام حلیمه. درش بعد باز شد. پس بدو دختر. رسول لبخند زشتی به هم زد و گفت آفرین، همینطور با هم راه بیا. شب بیا همینجا باشه. جوابی ندادم و ظرفو برداشتم و تندی از اونجا زدم بیرون. قلبم عینی یه گنجشک میزد. کارم خوب پیش رفته بود و سر به زنگا حمیده به دادم رسیده بود که اگه نمیرسید گمونم دوباره خاک بر سر میشدم. چند تا نفس عمیق کشیدم و رفتم سمت مطبخ. حلیمه منو که دید گفت چته؟ چرا صورتت انقدر قرمز شده؟ این چه حال و روزیه که داری؟ دست باچه گفتم من نمیدونم. شاید زور زدم در رو باز کنم. حرفم تموم نشده سرگرم کارش شد و دیگه پاپی من نشد. از یادآوری چیزی که اتفاق افتاده بود احساس کردم میخوام بیارم بالا.
ولی خب به نظر خودم چاره‌ای نداشتم. باید رسول رو گیر مینداختم. نباید اجازه میدادم اون اتفاق کل زندگی منو تحت تاثیر قرار بده و بی آبروم کنه. اون روز گذشت و شب شد. رسول گفته بود بیا انباری. میدونستم الان منتظرمه. اما من که نمیرفتم. قصد من اما فقط سرگرم کردنش بود که خوب پیش رفته بود. و البته حدس میزدم که با این قال گذاشتنش ممکنه عصبانی بشه و کار بدتری به دستم بده. ولی خب باید با همون شاید و اما و اگرها پیش میرفتم. صبح روز بعد هنوز از رخت خواب کنده نشده بودم که صدای داد و هوار رسول از بیرون شنیده شد. توی همون حال گفتم خدا به خیر بگذرونه و با حلیمه رفتیم بیرون. رسول با ترکیه توی دستش عصبانی داشت توی حیاط راه میرفت. هاجر خانومم سعی میکرد آرومش کنه. همه جمع شده بودن توی حیاط و زن رسول توی ایوون بچه به بغل ایستاده بود. رسول همونطور که ترکه رو بالا میبرد و بعد تو هوا رهاش میکرد و صدای بدی میداد در حال قدم زدن بود. هاجر خانوم همونطور نگران گفت ببینم رسول چی شده مادر؟ چرا اینطوری؟ این اسفند رو آتیش میمونی. رسول همونطور که دور حیاط میچرخید گفت نابودش میکنم. روز خوش براش نمیذارم. کی مادر؟ کی چی کار کرده که اینطور شدی؟ اونی که با من بازی میکنه. خودش میدونه. سعی میکردم پشت زن قایم بشم تا منو نبینه. میدونستم اگه منو ببینه با اون حالش حتما جلوی همه آبروریزی میکنه. من میدونستم عصبانی از قال گذاشتن دیشبشه. هاجر خانم اما بی خبر از همه جا با قربون صدقه و هر طوری که بود رسول برد داخل ساختمون و بقیه متفرق شدن. اما داخل مطبخ موضوع پچ اون روز زنا شد حال روز رسول. یکی میگفت من مطمئنم یه زن سر کارش گذاشته. یکی میگفت مگه شوخیه؟ یعنی خواسته باهاش باشه و نرفته. یکی دیگه هم میگفت داره بازی در میاره. شنیدم میگن میخوام براش زن بگیرن. خلاصه هر کسی یه چیزی میگفت. ولی واقعیت این بود که من از رفتار اون روز صبح رسول حسابی ترسیده بودم. اون روز دیگه حتی میترسیدم تنهایی برم جایی. سر شده بود و دیگه خبری از سر و صدا نبود و من مدام خدا رو شکر میکردم که هاجر خانم تونسته پسرش رو آروم کنه. ولی خوشحالیم سیاه دوام نیورد و یکی از زنایی که داخل ساختمون کار میکرد اومد دم مطبخ و گفت تابان بی‌حوصله گفتم بله. بیا برو قلیون چاق کن. الان حاج جعفر که نیست. بعدم توی روز که هیچ وقت قلیون نمیکشه. نه جونم حاج جعفر کجا بود؟ این بار رسول خان خواسته. تو اون لحظه اگه خودمو کنترل نکرده بودم و دستمو به دیوار نگرفته بودم حتمی پس افتاده بودم. یا انگار خون تو کل بدنم یخ بست و دنیا دور سرم چرخید که اون زن دوباره گفت تابان کجایی دختر؟ شنیدی چی گفتم؟ بله شنیدم. میرم الان. راه چاره‌ای نداشتم. باید میرفتم. حاج جعفر و محمد رفته بودن شهر و اون روز کلا نبودن. حلیمه حالمو که دید گفت چی شدی یهو تابان؟ گفتم حال صبح اون دیوونه رو ندیدی؟ خب ترس داره رفتم پیش اینجور آدمی. میخوای نری؟ میدونستم چرا رسول منو صدا زده. هیچ جوره نمیتونست منو خفت کنه. مگه اینکه کاری ازم بخواد و چه کاری بهتر از این کار؟ توی اون اتاق کسی نبود و اون میتونست حرصشو سرم خالی کنه. دست و پاهام از فکر کردم به این موضوع میلرزید و به خودم لعنت میفرستادم که این بازی رو شروع کردم. حس بدی داشتم. عین گوسفندی میموندم که با پای خودش به مسلخ میرفت. حلیمه باز گفت تابان میخوای نری؟ گفتم میخوام نرم. اما چی بگم نمیام. اون وقت میدونی چه قشقرقی راه میفته؟ نگران نباش. چه میدونم؟ میگی مریضه، ناخوشه، یا این که منم بیام. با شنیدن این حرف از زبون حلیمه گفتم آره تو هم بیا. صدای رحیمه اما اومد که گفت تابان بیا برو دیگه دختر، فرستادن دنبالت. حلیمه تو هم با من بیا. که حلیمه گفت کجا؟ کار داریم. خب بیا دیگه. نمیتونم آبجی، من باید با تابان برم. حلیمه به حالت طعنه‌آمیزی گفت میخوای 4 نفر دیگه هم همراهش کنیم؟ یه قلیون دیگه. نمیخواد بره سر زمین شخ بزنه که. خلاصه هر جور که بود رحیمه حلیمه رو با خودش برد و من بیچاره با پاهای لرزون رفتم سمت اتاقک. در اتاقک رو که باز کردم دیدم اجاق هنوز خاموشه. حاج جعفر معمولاً اجاق رو روشن میکرد و من فقط میخواستم قلیون رو آماده کنم. پس قلیونی در کار نبود. رسول روی تخت نشسته بود و با ترکیه توی دستش بازی میکرد.
منو که دید چشم انداخت توی چشمام و هیچی نگفت. تو آستانه در ایستاده بودم که گفت بیا داخل، هوا سرده. درم پشت سرت ببند. نگاهی به پشت سرم کردم و قدمی به جلو گذاشتم. از جاش بلند شد و اومد طرفم و در پشت سرم بست و گفت منو قال میذاری؟ نه. در حالی که زبونم به زور میچرخی تو دهنم گفتم من. تو چی؟ مگه نگفتم دیشب بیا؟ هان؟ تو هم قبول کردی. جوابی ندادم که آروم غرید. مگه نگفتم؟ گفتی. خب پس چرا نیومدی؟ تا خود صبح منتظرت بودم. دل لعنتی. بگو نمیام. چرا منو قال میذاری؟ میترسیدم بگم واقعا قالت گذاشتم و اصلا قصد اومدن نداشتم. واسه همین گفتم نشد. یعنی حرف بی خود نزن. بهونه هم نیار. یالا با من بیا. با ترس گفتم کجا؟ سوال نپرس. رسول برخلاف باطن زشت و کثیفی که داشت مرد چهارشونه و قد بلندی بود. موهاشو مرتب بالا میزد و چشم و ابروی مشکی جذابی داشت و در کل مرد خوش قیافه‌ای بود. ولی حیف که آدم نبود و هیچ جوره مهرش به دل آدم نمیشست. من که حتی با دیدنشم حس چندشی به هم دست میداد. همون جور وایساده بودم که باز گفت بریم. نمیتونستم برم. اصلا کجا میرفتم با این مردک؟ معلوم نبود کجا میره و چه بلایی ممکنه سرم بیاره. برگشت طرفم و گفت بازی در نیار و دنبالم بیا. گفتم من نمیتونم بیام. بی خود کردی که نمیتونی بیای. اینو گفت و انگشت اشاره‌شو بالا آورد و اونقدر اومد جلو که نفساش به صورتم میخورد و حالمو بد میکرد. همونطور که با چشمای پر از خشمش نگاه میکرد گفت کاری نکن آبروتو ببرم. کاری نکن با یکی دیگه بفرستم تو همه رو خبردار کنم. جوری که تا قیام قیامت نتونی سر بلند کنی. دستامو مشت کردم و همه جسارتمو جمع کردم و گفتم تو خودت آبروی منو بردی. پوزخندی زد. تو به این میگی آبروریزی؟ وقتی کسی چیزی نمیدونه کدوم آبروریزی؟ اگه با هم نیایی اما جوری آبروتو میبرم که نتونی یه دقیقه هم تو این ده و ده‌های اطراف بمونی. دندونامو رو هم فشردم و گفتم خیلی پستی. هی، حواست باشه با کی حرف میزنی. دارم بهت میگم به حرفم نباشی 10 نفر میفرستم سراغ تو، به دم اسب میبندم تو ده میگردونمت. گفتم تو من چی؟ میدونی که ازم برمیاد. پس مثل بچه ی آدم با هم راه بیا. کاش اون شب مرده بودم. حالا که نمردی و زنده‌ای و خوشگل و ترگل برگل جلوی من وایسادی. اینو گفت و انگشت اشاره‌شو از کنار ابروم کشید تا نزدیک لبم آورد. حال بدی به هم دست داده بود. دلم میخواست همون موقع دستشو میگرفتم و قلم میکردم که آروم لب زد. اون شب بهترین شبی بود که گذروندم و البته بدترینش. هیچ زنی دیگه از اون شب به دلم نمیشینه. لعنتی، همش تو جلوی چشممی. اونقدر از این حرفا حالم بد شد که صورتمو عقب کشیدم. درست اول ماجرا به اجبار بود و در واقع به هم دست درازی کرده بود. ولی بعدش خود لعنتیم بودم که بازی رو شروع کرده بودم و خواسته بودم رسولو به سمت خودم بکشونم تا بتونم به خواسته هام برسم و به قول معروف گفتنی از اون شرایط وحشتناکی که واسم پیش اومده بود به نفع خودم استفاده کنم. ولی دروغ چرا؟ حال روز اون روزش عجیب داشت منو میترسون. واسه همین گفتم از من دست بکش. نمیتونم. بفهم. نمیذارم کسی بفهمه و تو ابد پشتتم. هر چی بخواید بهت میدم. هر کاری هم بگی میکنم. به شرطی که با هم راه بیای. اما اگه راه نیای. یهو به اینجای حرفش که رسید با عصبانیت گفت کاری که گفتم و میکنی وگرنه میگم با همه اون مردا. با صدایی که سعی میکردم بالا نره گفتم خیلی نامردی. خیلی. میدونم. تا فردا وقت داری. وگرنه فردا شب قیامتی به پا میکنم. بیا و ببین. فکرشو بکن. تابان خوشگل و خوش‌هیکل که همه فکر میکنن آفتاب مهتاب ندیده است با 10 تا مرد. ادامه ی حرفشو نزد و خنده زشتی کرد. از پسشون برمیای. در حالی که کل بدنم میلرزید و از شدت خشم و عصبانیت توان از بین بردنشو داشتم گفتم خفه شو مردک. چشم. تو فقط امر کن. فردا همین موقع اگه نیومدی اینجا منتظر همه چیزایی که گفتم باش. همه چیزایی که گفتم. بعدم ترکشو کوبید به زمین و رفت و من موندم و ترسی که انداخته بود به دلم. رسول هر کاری میکرد. اینو خوب میدونستم. سالها بود که تو اون عمارت زندگی میکردم. نه آبرو براش مهم بود، نه حرف و حدیث مردم.
که اگه براش مهم بود اون همه سال با اون حرفایی که پشتش میزدن سر نمیکرد. همونطور که وسط اتاقک ایستاده بودم، صورتم که خیس شد، فهمیدم ناخودآگاه دارم گریه میکنم. ولی الان وقت گریه ساری نبود. رسول حرفی زده بود و امکان این که عملیش کنه زیاد بود و من نمیتونستم و نمیخواستم که خودم و بازیچه دست رسول کنم. این که بخواد ازم سوء استفاده کنه چیزی نبود که من بتونم تحمل کنم و اگه یه بار وامی دادم قطعاً دفعه های بعدی با تهدیدهای بدتر میومد سراغم. اشکامو پاک کردم و نفس عمیقی کشیدم و رفتم از اتاقک بیرون. روی تخت روبروی اتاقک نشسته بود و با پوزخندی منو نگاه میکرد. زیر لب لعنتی فرستادم و رفتم سمت مطبخ. حوصله سوال جوابای حلیمه رو نداشتم. واسه همین سبدی پیاز برداشتم و نشستم به پوست گرفتن. اشکام می اومد و همه میذاشتم به پای پیازا. اما فقط اون میون خودم بودم که میدونستم دارم به بخت بد و سیاه هم گریه میکنم. رحیمی که نتونست تحمل کنه اومد جلو و گفت: چی شده تابان خانم، دست به کار گرفته؟ حوصله‌شو نداشتم و جوابی بهش ندادم. کلاً حوصله هیچ کسی رو نداشتم. باید فکری میکردم و فقط تا فردا وقت داشتم. اگه رسول خر میشد توی هیچ طویله‌ای نمیرفت. باید باهاش حرف میزدم. نباید میذاشتم با زور پیش بره. واسه همین تصمیم گرفتم روز بعد برم پیشش. ولی اجازه ندم که کاری باهام بکنه. برای اینکه بتونم از خودم محافظت کنم، وسیله‌ای که دستم بود و داشتم پیازا رو باهاش پوست میگرفتم و زیر پیرهنم قایم کردم و بی توجه به حرفای رحیمی که داشت سرزنشم میکرد که چرا کارو نیمه رها کردم از مطبخ بیرون زدم. ولی صداش میومد که میگفت: این دختر جنی شده. حال روزشو نگاه کنید. وارد حیاط که شدم حلیمه رو دیدم. با 2-3 نفر رفته بودن سر قنات و تازه از راه رسیده بودن. تا منو دید گفت: چرا گریه کردی دردت بجونم؟ هیچی. داشتم پیاز پوست میگرفتم حلیمه. الان کجا؟ برم آبی به صورتم بزنم زود برمیگردم. اون روز نه چیزی خوردم نه با کسی حرفی زدم. شب زودتر از حلیمه به اتاقمون پناه برده بودم. وقتی حلیمه اومد و حال روزمو دید کنارم نشست و گفت: چته تو دختر؟ امروز اصلا طرف مطبخم نیومدی. آخ که چقدر رحیمه رو آتیشی کردی. گفتم: نمیدونم. حالم خوش نبود. کارامو هم کرده بودم. پس حتمی نفهمیدی مهمون اومده باز. گفتم: این خونه کاروان سراست. همیشه یه خدا مهمون هست. چیز عجیبی که نیست. نه جونم. جهان خانم مادرش اومدن. اینا هر مهمونی نیستن. بیرمق گفتم: بازم؟ وا دختر، این چه طرز حرف زدنه؟ مگه نون تو رو میخورن؟ نون منو نمیخورن حلیمه. اما حمالیشون واسه ماست. گویا قراره زیاد رفت و آمد کنن. انگار جهان خان زمینای ده بالا رو خریده. میخواد کارخونه ای چیزی بزنه. میدونی اگه این کارو بکنه چقدر خوب میشه؟ شونه هامو بالا انداختم. به ما چه؟ حلیمه کلافه شروع کرد به شونه کردن موهاشو. آروم گفت: اصلا حرف زدن با تو این روزا خطاست. انگار دارم با یه پیرزن 100 ساله حرف میزنم. هیچ امیدی به آدم نمیدی. هیچی نگفتم و سرمو زیر لحاف بردم و چشمامو رو هم گذاشتم تا خوابم ببره. صبح روز بعد هنوز هوا تاریک و روشن بود که بیدار شدم. لباسامو عوض کردم و موهامو باز گذاشتم و از عطر گل یاس به خودم زدم. سر لپامو به عادت همیشه نیشگونی گرفتم و دستم نشست روی همون وسیله‌ای که دیروز زیر پیراهنم قایم کرده بودم. هر جور شده باید رسول رو رام می‌کردم و بعد به خواستم می‌رسیدم. من جز رسول به مردی نباید فکر می‌کردم. اون بود که منو از دنیای دخترونگیم بیرون کشیده بود و حالا هم باید خودش گندشو جمع و جور می‌کرد. من نباید در برابر این تقدیر سرخم می‌کردم. میدونستم این کار به آرومی نمیشه و اگه به رسول وامی دادم اون دیگه خیالش راحت میشد که منو داره و دیگه واسم تره هم خورد نمی‌کرد. یه مدت به عنوان یه زن هر جایی با هم وقت می‌گذروند و بعدم مینداختم کنار. ولی من اینو نمیخواستم. مگه من به خواست خودم رفته بودم تو اون طویله لعنتی که حالا به خواست خودم بخوام ادامه بدم؟ من ضربه خورده بودم. بزرگترین و وحشتناکترین ضربه‌ای که یه دختر میتونه تو زندگیش بخوره یا حتی یه زن. اما باید از این مشکل به وجود اومده به عنوان یه فرصت استفاده میکردم. من آدم پذیرفتن شکست و سرخم کردن نبودم. همیشه دوست داشتم از این زندگی نکبتبار خلاص شم. زندگی که مدام از همه طرف بهت دستور داده میشد. میخواستم خونه زندگی داشته باشم. میخواستم بتونم واسه خودم زندگی کنم. درست رسول باعث شده بود امید و آرزوهام از بین بره. ولی میتونست اون زندگی که میخوام و
100 پله بهتر برام فراهم کنه. من همیشه به زندگی خوب فکر کرده بودم، ولی به زندگی توی عمارت حاج جعفر نه. و حالا انگار اون موقعیت فراهم شده بود. میدونستم کار سختیه، ولی برای اون کار سخت اگه رسول رام میکردم همه چیز حل میشد. سعی میکردم به هیچی فکر نکنم، فقط به این فکر کنم که رسولو تا لب چشمه ببرم و تشنه برگردونم. اون وسیله رو هم دیروز از مطبخ برداشته بودم تا اگه خواست خدای نکرده به اجبار کاری کنه از خودم دفاع کنم. چون من این کار نبودم و قصدم از نزدیک شدم بهشم، این مسائل نبود. نفسم و پرهرس بیرون دادم و دستم و گذاشتم روی قلبم تا کمی آروم بگیره و از در اتاق زدم بیرون. میدونستم روزایی که حاج جعفر و محمد نیستن رسول واسه سرکشی میره و هوا گرگ و میش برمیگرده. پشت دیوار استبل ایستادم. انگار هنوز نیومده بودن، اما طولی نکشید که صدای پای اسبا اومد و رسول رو دیدم که از اسب پیاده شد و رفت سمت حوض تا دست و روشو بشوره. کمی دست کردم و دور و بر رو پاییدم. کسی تو حیاط نبود. اونایی که همراه رسول بودنم توی استبل مشغول رسیدگی به اسبا بودن. آروم آروم رفتم نزدیک رسول و گفتم صبح بخیر. ترسیده نزدیک بود با سر بره توی حوض. خندم گرفت. با عصبانیت برگشت طرفم و گفت دیوونه ای تو دختر؟ عقل کلت نیست؟ اما سری حالت صورتش عوض شد و گفت چه خوشگل شدی. خنده خیلی بهت میاد. از بس با عقل دیدمت فکر نمی کردم بلد باشی بخندی. بی توجه به حرفش راه افتادم سمت انتهای حیاط و از یه در کوچیک رفتم توی باغچه پشتی. داشت دنبالم می اومد. حواسم بود که سیما رو نبینه. هنوز زندگی تو عمارت جریان پیدا نکرده بود و همه غرق خواب بودن. وارد باغچه که شدم ایستادم. رسولم وارد شد. قلبم اما انگار داشت از سینم بیرون میزد. خدا می کردم کارم درست پیش بره. رسول به هم نزدیک شد و گفت انگار داری سر عقل میای. اینو گفت و به هم نزدیک شد. زیادی نزدیک. با انگشت اشارهش دست روی صورتم کشید. از کنار ابروم تا نزدیک چونم. کمی روی صورتم با انگشتش بازی کرد و وقتی دید عکس‌العملی نشون نمیدم گفت ببینم تو حالت خوبه؟ چیه؟ دیروز وحشی و چموش، امروز رام. به زور لبخندی تصنعی زدم و گفتم خوب سر عقل اومدم. آفرین، خیلی خوبه. فقط چی؟ شرط و شروط برام نذار که اصلا حوصله‌شو ندارم. اجبار نکن. دیدی که خودم با پای خودم اومدم پیشت. آفرین. باشه. اجبار نمی کنم. تو هم هی فرار نمی کنی. باشه. سرشو جلو آورد و 4 قدمو باز کرد. دستی توی موهام برد و نفس عمیقی کشید. لباشو که روی سرم احساس کردم خواستم خودمو عقب بکشم. ولی صبر کردم. باید به هم اعتماد میکرد. کمی مکث کرد و بعد دستشو روی کمرم حرکت داد. حالم داشت به هم میخورد. هنوز دستش کامل روی کمرم حرکت نکرده بود که خودمو عقب کشیدم و گفتم وای، صدای چند نفر میاد که دارن صحبت میکنن. کلافه گفت این ور نمیاد. بیا اینجا ببینم. نه، ببین اگه کسی ما رو ببینه خیلی بد میشه. میگم نمیبینه. مچ دستم و محکم گرفته بود که نالیدم. دستم قرار شد اجبار نکنی. یهو دستم رو ول کرد. دستاشو بالا برد و گفت ببخشید. خوب بود. همین که به حرفم پیش میرفت امتیاز بزرگی بود. 4 قدم رو روی سرم کشیدم و گفتم من باید زودتر برم. الانه که بفهمن نیستم. به حالت کلافه گفت بی خیال. نمیشه. الان همه بیدار میشن. توی مطبخ کار زیاده. اگه نباشم اول از همه حلیمه میفهمه. باز جلو اومد و گفت آخه حیف تو نیست توی مطبخ بمونی. خب چاره چیه؟ باید کار کنم. تو بیا تو عمارت واسه من کار کن. نمیخواد بری تو مطبخ. نمیشه که. هر کسی تو این خونه کاری داره. انگار نه انگار تو این عمارت زندگی میکنید. هاجر خانومه که تعیین میکنه هر کسی تو این عمارت چه کاری انجام بده. منم فعلا باید برم. نایستادم تا حرفی بزنه و پا تند کردم و رفتم. خوب بود. از خودم راضی بودم. همین که تا حدی پیش میرفت و تشنه برمیگشت سالی بود. همین که گفته بود دوست نداره توی مطبخ باشم خوب بود. دقیقاً داشتم میرسیدم به اون هدفی که میخواستم. حس میکردم کارم داره به خوبی پیش میره و اگه همینطور ادامه پیدا میکرد میتونستم امید داشته باشم به این که از اون زندگی نکبتبار نجات پیدا کنم. درسته با اون کاری که رسول باهام کرده بود داغ به دلم گذاشته بود. ولی شاید من میتونستم از همون بلایی که سرم آورده بود
خودم از این زندگی نجات میدادم. از باغ که زدم بیرون جهان رو لب حوض دیدم. رو به من ایستاده بود. منو که دید ابروی بالا انداخت و همونطور که دست توی جیب شلوار شهریش کرده بود آروم آروم جلو اومد. سحرخیزی. راستش ترسیدم. اگه منو دیده بود که با رسول از اون در رفته بودم داخل چی؟ اگه رسول الان از اون پشت می اومد بیرون چی؟ نگاهم به در بود. ولی سعی کردم آروم باشم و گفتم من یه کاری داشتم باید انجام میدادم، واسه همین صبح زود پا شدم. فاصله بین من و اون دیگه زیاد نبود که گفت کارت انگار مهم بوده. چه بوی یاسی هم میدی؟ از چیزی که میترسیدم سرم اومد. رسول از در اومد بیرون. من و جهانو که دید یه لحظه خشکش زد. چشم جهان بین من و رسول میچرخید. سوالی منو نگاه کرد. رسول از اون حال بیرون اومد و راه افتاد سمت ما. ولی پیدا بود کلاف است و دست و پاشو گم کرده. رو کرد به جهان و گفت از این برا پسرمو. هیچی. خوابم نبرد، گفتم یه قدمی بزنم. فکر میکردم خودم سحرخیزم. ولی انگار دیگرون از من سحرخیزترن. رسول خودش رو نباخت و گفت من باید برم. بعداً میبینمت. و سری رفت سمت استبل اسبا. من موندم و جهانی که زیر نگاهش داشتم له میشدم. راهمو کش کردم و خواستم ازش دور بشم که گفت تو وایسا. پشتم بهش بود. ایستادم و لعنتی توی دلم نثارش کردم. از کنارم رد شد و روبروم ایستاد. دستی به صورتش کشید و گفت مشکلی که نیست. سرمو بالا گرفتم و گفتم نه، چه مشکلی؟ نمیدونم. بار قبل که با رسول دیده بودمت وضعیت خوبی نبود. الانم باز هر دوتاتون از یه مسیر رو یه جا اومدید. و البته هر دو هراسون. گفتم اگه مشکلی هست. سری گفتم مشکلی نیست آقا. مطمئنی؟ نگاه ترسیدت اما اینو نمیگه. چیزای خوبی هم از رسول نشنیدم. شاید داره اذیتت میکنه. اگه همچین چیزی هست میتونی به من اعتماد کنی. پوزخندی زدم به خوشخیال بودن اون مرد شهری. اگه میفهمید چی شده اولین نفر خودش بر طبل رسوایی من میکوبید. واسه همین گفتم من از پس خودم برمیام آقا. شما نگران نباش. بعدم زیر نگاه کنجکاوش راهمو کشیدم و رفتم. صبحونه اهالی خونه رو که دادیم یکی از زنای ساختمون اومد دم در مطبخ و گفت تابان. بله. بیا برو قلیون چاق کن. این وقت صبح واسه کی؟ سوال جواب نکن. بیا برو. باشه. الان میام. حلیمه بازومو گرفت و گفت ببین منو تابان. چه خبره؟ قبلا فقط حاج جعفر تو رو صدا میکرد. الان باز کیه؟ چرا چپ و راست تو رو واسه قلیون چاق کردن صدا میکنن؟ شونه بالا انداختم. من چه میدونم حلیمه؟ به خدا که من اصلا تمایلی ندارم برم بشینم پای دود. منو ببین تابان. چیزی که قایم نمی کنی دختر. هان؟ چی دارم قایم کنم خب؟ والا این چشمای سرمه کشیدت منو داره به شک میندازه. آخه دختر تو چرا سرمه میکشی؟ اصلا کدوم دختری سرمه میکشه که تو دومیش باشی؟ یادم اومد صبح که میخواستم برم پیش رسول کمی سرمه کشیده بودم به چشمم. البته خیلی کم. فقط در حدی که کمی چشمام جون بگیره و بتونم کارمو پیش ببرم. و پاک یادم رفته بود. واسه همین کمی دست باچه شدم، اما زود خودمو جمع جور کردم و گفتم یکم کشیدم. اصلا پیدا که نیست. امان از دست تو. بذار برم دیگه. الانه که صداشون در میاد حلیمه. امشب حرف میزنیم. فهمیدی؟ هیچ عذری هم قبول نمیکنم. باید با هم حرف بزنی و بگی چته. باشه. پاتوند کردم و رفتم سمت اتاقکی که قلیون میکشیدن. ترسیده در رو باز کردم اما یهو چشمم خورد به آتیش که خدا رو شکر روشن بود. پس قطعا قلیون به پا بود. رسول تنها روی تخت نشسته بود. منو که دید گفت در رو ببند. پس حدسم درست بود. رسول منو صدا کرده بود. واسه همین گفتم دود میگیره. زود تموم میشه حرفام. در رو بستم. از سر جاش بلند شد و اومد جلو و گفت ببین منو دختر. دارم کم میارم. یه فکری به حالم بکن. گفتم چه فکری؟ چه میدونم. یه جوری از اون مطبخ بیا بیرون که هر وقت خواستم بتونم ببینمت. سرمو انداختم پایین و گفتم من که نمیتونم بیام بیرون از اونجا مگه اینکه هاجر خانوم بگه. یعنی یه کار دیگه به هم بده. وگرنه من نمیتونم راه و بیراه بیام بیرون. عجب. پس ننه منم امپراتوری واسه خودش راه انداخته. اگه از اونجا بیای بیرون خوب میشه. هر موقع خواستم میتونم ببینمت. مظلوم نگاش کردم و گفتم خب اگه از اونجا بیام بیرون هاجر خانوم کار دیگه به هم میده. اگه بگه
بگه برو میوه چینی و سبزی چینی چی؟ کمی فکر کرد و گفت چه کاری باشه تو نزدیک منی؟ هان؟ دقیقاً سوالی ازم پرسیده بود که به قصدش بهش نزدیک شده بودم و برنامه ریخته بودم واسش. این مرد عین بچه‌ها بود. بچه کوچیکی که میخواست مادرشو پیش خودش نگه داره و به هر دری میزد تا مادرش پیشش بمونه. حالا هم با زبون بی زبونی داشت از خودم میپرسید که چی کار باید کنه. این خیلی خوب بود. یعنی واسه من عالی بود. ولی خب توی ساختمون بودنم خطرات خودش رو داشت. و اگه هاجر خانم میفهمید من با پسرش سر و سری دارم، با زمینه نفرتی که از من داشت قطعاً سر به نیستم میکرد. واسه همین گفتم ببین، نباید هاجر خانم شک کنه. اول صبحا میام توی همون باغ پشتی. خوبه؟ بعدم روزایی که مهمون نباشه. دیدی که صبح چی شد؟ سرشو کلافه تکون داد و گفت لعنت به اون جهان. ولی تابان، وای به حالت اگه نیای. میام. الانم داریم خفه میشیم. بهتره بریم بیرون. باشه. یعنی این هفته تموم؟ با اکراه لبخندی زدم و گفتم امروز اومدم که یادت که نرفته. ای بابا، امروز که هیچی به هیچی. تا هفته دیگه باید صبر کرد. هیچ وقت فکر نمی کردم پسر ارشد حاج جعفر رسول خانی که مردم می گفتن اینقدر بچه باشه. اون روز توی اون اتاقک اما کسی که با من حرف می زد نهایتاً یه پسر 15-16 ساله بود. نه یه مرد حدوداً 30 ساله. و این برای من فوق‌العاده عالی بود. کمی باهاش راه می اومدم، عین موم توی دستام نرم می شد و من چی می خواستم جز این؟ قرار بود من توسط این مرد به خواسته هام برسم. به اون زندگی که حقم بود. در اتاقک رو باز کردم و زدم بیرون. تا هفته دیگه باید فکری می کردم که باز نتونه به مرادش برسه. تو فکر و خیال خودم غرق بودم که دیدم جهان از در ساختمون زد بیرون. سری پشت اتاقک قایم شدم. ولی مطمئن بودم منو دیده و قطعاً میدید که رسولم میاد بیرون. اون روزا اونقدر درگیری ذهنی داشتم که نمیتونستم جهانو هم دخیل کنم درش. و چقدر دلم میخواست زودتر بره شهر، بلکه دیگه از اون نخوام بترسم. اون روزا هر بار رسول منو میدید لبخندی به پهنای صورتش میزد. لبخندی که حال منو به هم میزد. اما اون فکر میکرد من خیلی خوشم میاد. حلیمه این نگاه و رفتار رو میدید و هر بار به من تذکر میداد. تابان، چی کار میکنی؟ هیچی، دارم کارمو میکنم. بعید میدونم این رسول چرا اینقدر دور و بر تو میپلکه؟ به شوخی عین خودش گفتم رسول چیه دختر؟ رسول خان. حلیمه که حسابی از دستم عصبی و کفری بود بازومو گرفت و به زور دنبال خودش کشوند و گفت با من بیا. و منو کشید توی اتاق خودمون و گفت بشین اینجا. بعدش هم مثل بچه آدم تعریف کن چی شده. چی رو تعریف کنم حلیمه؟ همون چیزایی که اتفاق افتاده. تابان، من تو رو بزرگت کردم. تر و خشکت کردم. حکم مادر تو دارم. میدونم یه مدته که یه چیزی شده. دارم با چشمم میبینم داری یه غلطایی میکنی. ولی به والله قسم میترسم به خودمم اعتراف کنم چیزی که با چشمم دارم میبینم. و ترسیده گفتم چی میبینی؟ دارم میبینم داری واسه رسول سوسه میای. چی؟ چیه؟ فکر کردی همه مثل تو سرشونو میکنن مثل کب زیر برف و چیزی نمیبینن؟ این رسول آدم نیست آبان. زن و بچه داره. خودت بهتر از من میدونی چطور آدمیه. اون وقت چطور بهش اجازه میدی تو رود بخنده و تو هم عین ماس وایسی و نگاش کنی؟ حلیمه، هان چیه؟ دروغه، بگو دروغ میگی. وای به حالت تابان. وای به حالت که بهش رو بدی. هرچند آب دهنم و قورت دادم و گفتم هرچند چی؟ حرفتو تموم کن. والا میترسم فکری که تو سرم هست و به زبون بیارم. چه فکری؟ تابان، این مردک چطور بگم آخه؟ کاری که با تو نکرده. حرف از دهن حلیمه بیرون نیومده. حس کردم یخ کردم. حلیمه از کجا فهمیده بود؟ نباید لو میدادم. شاید یه دستی زده بود. آره همینطور بود. نفس عمیقی کشیدم و گفتم دیگه چی؟ این چه حرفیه میزنی حلیمه؟ چه کنم؟ همه جور فکر و خیالی به سرم میزنه. بی خود این فکر را میزنه به سرت. من آدمیم که حلیمه دست باچه گفت میدونم. ولی خب راستش رفتارای این بشر اصلا عادی نیست. تو هم سکوت میکنی. هر کی باشه شک میکنه. آخه تو اصلا دختری نبودی که سکوت کنی. با اون سر و زبونی که داری این سکوتت خیلی عجیبه. به حالت قهر رو کردم اون رو گفتم واقعا که حلیمه. جز این کار چی میتونستم کنم و چی میگفتم؟
فقط باید انکار میکردم حرفای علیمه رو. اگه بهش میگفتم چی شده، زن بیچاره سکته میکرد. درسته مادرم نبود، ولی اینه یه مادر ازم مراقبت کرده بود و همه جا هوامو داشت و حسش نسبت به من یه حس مادرانه بود. نمیتونستم بهش بگم چه غلطی کردم و چه بلایی سرم اومده که اگه میگفتم اون بیچاره هم پس میافتاد. تو همین فکر و خیالات غرق بودم که گفت میگم نکنه هاجر خانم خوابی دیده برات، واسه همینم رسولو میفرسته راه و بیراه اینجا. گفتم هاجر خانم چه خوابی؟ میدونی که میخوام براش زن بگیرن. زنش دخترزاست. هاجر خانمم گفته براش زن بگیریم بلکه پسردار بشه. خب رفتش به من چیه؟ میگم شاید تو رو در نظر گرفته. من اونم هاجر خانم عمرن اون سایه منو با تیر میزنه. اون وقت حالا بیاد یه کار منو بگیره واسه پسرش. چی بگم؟ دیگه عقلم به هیچ جا قد نمیده. چیزی که حلیمه میگفت موقعیت خیلی خوبی بود. این که رسول خودش منو معرفی کنه واسه ازدواج یه موقعیت عالی پیش می آورد واسم. ولی اینا فقط خیالات بود. چون رسول هرگز تعریف مادرش نمیشد. یهو به خودم اومدم و دیدم چه افکار مسخره‌ای تو ذهنمه. کارم به کجا رسیده بود که دلم میخواست رسول شوهرم بشه. اما کی از دل بدبخت من خبر داشت که به خاطر خوشگذرونی اون مردک چه کارا داشتم میکردم. اما نه، من نمیتونستم آینده‌مو نابود کنم. من از این دنیا یه زندگی طلبکار بودم. یه زندگی راحت و آسوده که توش خانومی میکردم. اونم از نوع عالیش. اون روز بالاخره حلیمه ناامید شده از اتاق رفت بیرون. روزها از پی هم میگذشت و 1 هفته از روزی که به رسول قول داده بودم گذشته بود. جهان عالم خانوم بعد از اینکه حاج جعفر برگشته بوده شب موندگار شده بودن و بعد برگشتن تهران و بعدم دیگه من جهانو ندیده بودم. رسول شب قبل از صبحی که قرار بود برم باغ پشت مطبخ خفتم کرد و گفت فردا صبح منتظرتم، یادت نره. جوابی بهش ندادم و باز دوباره همون وسیله رو زیر پیراهنم قایم کردم و صبح روز بعد رفتم تو باغ پشتی. میدونستم اگه نرم ممکنه هر کاری بکنه. زودتر از من اومده بود. به محض دیدنم منو کشید تو بغلش و گفت ای نمیری دختر. باید تحمل میکردم. اون بار کمی تحملم و بالاتر بردم. کمی سرشو توی موهام فرو کرد و گفت آخ از این بو و همزمان دستشو آورد بالا که روی تنم بذاره. دیگه بیشتر از این نمیتونستم تحمل کنم. واسه همین دستش به تنم نخورده خودم عقب کشیدم که با چشمای خمار گفت دختر چی کار میکنی؟ صدا اومد. این وقت صبح صدا کجا بود؟ اگه کسی بیاد و ببینه چی؟ عصبی اومد جلو و چونمو گرفت تو دستش و گفت ببین منو دختر، نمیتونی منو بازی بدی. ترسیده گفتم بازی کدومه؟ خب منم میترسم کسی ما رو ببینه. تو که چیزیت نمیشه، این منم که بدبخت میشم. اینجوری که نمیشه مدام خودتو دریغ میکنی. بی مقدمه گفتم مادرت میخواد برا زن بگیره. نه. لبخند پت و پهن و کریهی زد و گفت آره ننم عاقله. کسی هم برات پیدا کردن؟ نمیدونم، خودش میگرده. بالاخره حتما یکی رو پیدا میکنه دیگه. خب چرا خودت پیدا نمیکنی؟ خودم؟ آره، مثلا بگی فلانی رو میخوام. کی؟ همینطور که با هم حرف میزد دستش روی صورتم حرکت میکرد و نزدیکم اومد که آروم گفتم مثلا بگی من. اوه میگفت و اومد نزدیکتر بشه که دوباره خودم عقب کشیدم و گفتم شنیدی چی گفتم؟ هان، چرا اینقدر وول میخوری دختر؟ یه لحظه آروم بگیر. فاصله‌مو بیشتر کردم و گفتم من نمیتونم، اینجوری نمیشه. چی رو نمیتونی؟ من اهل این کارا نیستم. نمیتونم خودمو در اختیارت بذارم. تو منو پس میزنی؟ بحث پس زدن نیست. نمیتونم این کارو بکنم. اینو گفتم و دویدم سمت بیرون باغ. مطمئن بودم فهمیده من چی میگم. این که بهش گفته بودم خود رسول منو پیشنهاد بده. توی حال خودش نبود. ولی وقتی به خودش میومد قطعاً حرفام یادش میومد. نمیدونستم تا چه حدی پیشروی کردم. تا چه حدی تونستم روش تأثیر بذارم. ولی امید داشتم به این که تونسته باشم کاری که میخواستم و از پیش ببرم. از طرفیم میترسیدم. از اینکه پسش زده بودم و به هم بریزه و کاری مثل اون روز صبح بکنه. اون روز صبحی که من قالش گذاشته بودم و اونقدر به هم ریخته بود. وارد اتاق که شدم حلیمه نبود. خدا رو شکر کردم و کمی خودم رو جمع و جور کردم. بعد راهی مطبخ شدم. حلیمه از دور منو که دید اومد سمتم.
کجایی تو؟ همین دور و بر. والا صبح به زور باید از رخت خواب میکندمت. ولی حالا تو این سرما زودتر از من میری بیرون. کجا هم میری؟ الله اعلم. تابان، حواست باشه حرف و حدیثی پشتت نزنن. حواسم هست، نگران نباش. خدا کنه. اون روز از ترس اینکه شاید رسول اون دور و بر باشه از مطبخ بیرون نرفتم و سعی کردم دست خودم رو داخل بند کنم که یه وقت رحیمه هوس بیرون فرستادنمو نکنه. توی مطبخ اما عین هر روز بحث غیبت داغ بود. اون روزا بحث داغ توی مطبخ یکی آبستن بودن زن محمد بود و یکی زن گرفتن رسول. یکی از زنها رو به بقیه گفت امروز هاجر خانم دستور غذای جدید داده. اون یکی گفت حتما هوسونه عروسشه. یکی دیگه گفت شنیدم هاجر خانم میخواد خواهر بزرگه زن محمد خانو بگیره واسه رسول خان. حتما هوسونه عروسشه. یکی دیگه گفت شنیدم هاجر خانم میخواد خواهر بزرگه زن محمد خانو بگیره واسه رسول خان. خب چرا نگیره؟ چرا خواهرزاده هاشو دور خودش جمع نکنه؟ اون یکی میگفت تفلک زن رسول خان، زن به اون عاقلی و سربراهی. ببین سر جوونی چطور میخوان سرش هوو بیارن. خلاصه که زنا هر کدوم یه چیزی میگفتن. دختر زاست دیگه، چه توقعی داری؟ خب باشه، به هر حال گناه داره. من یکی که خیلی دوستش دارم. اونی که باید دوستش داشته باشه دوستش نداره. کی؟ مادر شوهرش. والا اگه از فامیلای خود هاجر خانم بود عمرن سرش هوو می آورد. به هر حال هر کی بود براش هوو می آوردن. پسر بزرگه حاج جعفر پشت میخواد. یعنی نمیخواد. خدا کنه فقط یه عروس بیارن که حریف هاجر خانم بشه. زن محمد خان که به هر حال خالشه و دوتایی هوای همدیگر رو دارن. اون تفلک زن رسول خانم که امون بهش نمیدن. بچه پشت بچه. یه عروسی بیارن که هاجر خانم رو بنشونه سر جاش. نه جونم، هیچ کسی حریف هاجر خانم نیست. شما یادتون نمیاد تنها کسی که از پسش برمی اومد زن جهانگیر خان خدا بیامرز بود. اون بود که حریفش بود. ولی خب اونم جمع کرد و رفت. رحیمه اینجور مواقع تا بحث به هاجر خانم نمیرسید سکوت میکرد و چیزی نمیگفت. ولی به محض اینکه بحث میرسید به هاجر خانم میگفت به جای زبونتون دستتون کار کنه. تعصب خاصی روش داشت و همین باعث میشد که من ازش بیشتر از اونچه که هست بدم بیاد. اون روز تا وقتی که هوا تاریک شد توی مطبخ موندم. به بهونه کار کردن و کمک کردن به اهالی مطبخ برای تمیز کردن اونجا. اما قصدم از موندن این بود که حلیمه خوابش ببره. و وقتی از مطبخ زدم بیرون و راه افتادم سمت اتاق فقط خدا خدا می‌کردم که واقعا خوابیده باشه تا نتونست اینجینم کنه. که خدا را شکر بخت باهام یار بود و صدای خور و پفش بلند شده بود. روز بعد رو هم به همون منوال گذروندم. ولی غروب که شد شانسم برگشت و یکی از زنای داخل ساختمون اومد دم در مطبخ و گفت تابان، حاج جعفر صدات میکنه. دستامو خوش کردم و رفتم سمت اتاقک. حاج جعفر تنها بود. سلامی دادم که گفت بیا دخترم، بیا یه قلیون بده که اعصابمو راحت کنه. آتیشو زیر و رو کردم تا زغالا خوب گداخته بشه. اما حس میکردم نگاهش روی منه و همین منو معذب میکرد. داشتم زغالا رو توی آتیش گردون میگردوندم که دیدم هاجر خانم داره میاد سمت اتاقک. میدونستم همیشه تو اینجور مواقع حرفایی بینشون رد و بدل میشه. واسه همین سری کارمو انجام دادم و رفتم داخل. هاجر خانم با اخم نگاهی به من انداخت و گفت زودتر کارتو بکن و برو. چشم. حاج جعفر گفت پس کو پسرت؟ پسر من حاجی. وقتی خبط و خطایی میکنه میشه پسر من. حالا هرچی. پس کجامون؟ میاد الان. دلم نمیخواست با رسول روبرو بشم. واسه همین زود کارو کردم و رفتم بیرون و قید شنیدن حرفاشونو زدم. ولی دروغ چرا؟ خیلی دلم میخواست بفهمم چیا میگن. آخر دستم به خاطر همین کنجکاوی که به جونم افتاده بود با ترس و لرز رفتم کنار دیوار ایستادم. دقیقاً زیر پنجره اتاقک. پنجره‌ای که به خاطر اینکه دود نگیره باز گذاشته بودنش. هوا سرد بود اما من باید میفهمیدم قرار در مورد چی حرف بزنن. طولی نکشید که صدای رسول اومد که گفت بله آقا جان، منو صدا کردی؟ و بعد صدای حاج جعفر که گفت بشین، میدونی که مادرت چه تصمیمی گرفته؟ بله، دوباره میخواد زنم بده. ذوقی توی اون حرف بود که حتی من از پشت اون دیوار کاهگلیم میفهمیدم داره چی میگه. و زیر لب گفتم خاک بر سرت رسول. صدای حاج جعفر اومد که گفت به والله قسم که من ناراضیم.
آخه سر دختر کت خدا هوو میارن. خدا رو خوش میاد. هاجر خانم پرید وسط حرفش. والا خودشونم بودن، همین بود. همه بچه‌هاش دخترن. کلاً این زن دخترزاست. خب بچم پشت میخواد. نمیخواد. بخواد خانم. ولی خودتون میدونید من نه با کت خدا حرف میزنم، نه باهاش رو در رو میشم. هاجر خانم در جوابش گفت خودم حلش میکنم حاجی. با معصومه هم حرف زدم، مشکلی نیست. تو همین هفته میتونیم عقدش کنیم. که یهو رسول گفت من که گفتم مادر، من معصومه رو نمیخوام. چرا اون وقت با یه زن و چند تا دختر بچه و کارنامه سیاهت دختر 14 ساله که زنت نمیشه؟ رسول اما با وقاحت گفت چرا نشه؟ باید بتونم نگاه کنم تو روش یا نه؟ حاج جعفر که چند دقیقه بو سکوت کرده بود گفت حیا کن پسر. چیه آقا جون؟ مگه دروغ میگم؟ میخوام باهاش سر روی بالش بذارم یا نه؟ نگاه معصومه نمیشه کرد. واسه همینم تا حالا هیچ کسی سراغش نرفته. اون وقت حالا من مجبورم برم. خب نه هم خواهرزاده هاشو داره جمع میکنه دور خودش، وگرنه خیلی هم به فکر من نیست. هاجر خانم توپید بهش. رسول چیه ننه؟ اگه قراره زن بگیرم خودم انتخاب میکنم. حاج جعفر کمی صداشو بالا برد. این چیزا رو خودتون حل کنید. فقط هاجر یکی رو نندازی به جونمون که مدام درگیری باشه ها. من حوصله خال زنک بازی رو ندارم. از بیخوبانم با گرفتن هوو سر دختر کت خدا مخالفم. هاجر خانومم گفت وا بچه های خواهر من بلای جون شمان. حاج جعفر اما دیگه جوابی نداد و سایش افتاد بیرون از اتاقک و نشون میداد که داره از اتاقک خارج میشه. ترسیدم کسی منو ببینه و رفتم سمت اتاقا. خوب بود. رسول گفته بود خودم باید انتخاب کنم و من امید داشتم اون انتخاب من باشم. اون شب دیگه نفهمیدم چیا بین پسر و مادر گفته شد. اما بعد از اون شب چند روزی گذشته بود و دیگه حتی از خود رسولم خبری نبود. فکر می‌کردم پس زدنای اون مدت باعث شده از من دل سرد بشه و دیگه پیگیرم نباشه. و حقیقتاً بعد از اون همه خفتی که کشیده بودم این خیلی بد بود. من با اون شرایط نمیتونستم به خیال رسول بشم. واسه همین چند باری سرک کشیده بودم بلکه تو حیاط ببینمش و به یه بهونه‌ای برم پیشش. ولی اصلا نبود که نبود. انگار یه قطره آب شده بود و رفته بود تو زمین. 5 روزی از اون روزی که توی باغچه با رسول حرف زده بودم گذشته بود که یه روز ظهر بود و نهار اهل خونه رو داده بودیم و داشتیم ظرفا رو جابجا می‌کردیم که دختری که از زنای داخل مطبخ اومد پیشم و در گوشم گفت یه آقاه اونجا کارت داره. دستاش پر از نخودچی بود و پیدا بود بهش باج دادن که خبر رو برسونه. با انگشت جایی رو نشون داد و رفت. حد زدم کار رسول باشه. دستامو خوش کردم و بدون اینکه کسی ببینه رفتم اون سمت جایی که دخترک نشونم داده بود. دقیقاً کنار در ورودی بود. درم باز بود ولی کسی نبود. سرکی بیرون کشیدم که یهو رسول رو دیدم. سوار بر اسب بود و داشت می اومد. نزدیکم که رسید گفت بیا قنات و فوری رفت. لعنتی نثارش کردم و از همونجا رفتم سمت قنات. راهم دور می شد ولی نمیتونستم از جلوی مطبخ دوباره عبور کنم، چون اگه حلیم منو میدید دیگه نمیذاش از سر جام تکون بخورم. نرسیده به قنات دیدم که اونجا پر از آدم بود، ولی خب رسولو که دیدن همه بند و بساطشون رو جمع کردن و رفتن. صبر کردم قنات خالی بشه و بعد رفتم جلو. رسول سر قنات نشسته بود. هوا سرد بود ولی خب توی اون موقع از روز آفتاب بیجونی بود که نمیذاش سرما تا مغز استخون برسه. رسول سر بلند کرد و منو که دید گفت خب نمیخوای فرار کنی؟ من نه پس من دختر تو چه مرگته؟ هر بار عین ماهی از دست من لیز میخوری و میری. گفتم که اهل این کارا نیستم، نمیتونم با خودم کنار بیام. اهلش نیستی؟ چطور بار اول اهلش بودی؟ خجالت و شرم و حیا رو گذاشتم کنار و چشم انداختم تو چشماشو گفتم چطور میتونی اینقدر پررو باشی؟ تو مجبورم کردی، تو به زور اون کارو بام کردی. یادت که نرفته. خوب کردم، دستم درد نکنه. اینو گفت و توی حرکت ناگهانی مچ دستمو گرفت. با تو نمیشه مثل آدم حرف زد، باید همون با زور پیش رفت. دستمو کشید ولی من محکم ایستادم و گفتم ببین بخوای دوباره مجبورم کنی این بار میرم پیش حاج جعفر. دیگه هم واسه لاپوشونی نمی کنم. شده آبرومو تو کل این آبادی بریزم رو زمین این کارو میکنم. یهو براق شد تو صورتم و گفت بیجا میکنی. شونه بالا انداختم و گفتم میتونی امتحان کنی، از زورت استفاده کن،
اون وقت ببین من چی کار میکنم. واقعا قصد داشتم اگه این بار مجبورم کرد حتی شده خودم بی آبرو بشم ولی لوش بدم. تا الانم که لوش نداده بودم قصدم این بود که نذارم بلایی که به سرم آورده باعث بشه زندگیم تا آخر عمر نابود بشه. وگرنه عاشق چشم و ابروش که نبودم. بی توجه به مقاومت من دستمو باز کشید و گفت حرف مفته. خیلی خوب، تو کاری کن بعد من میگم حرف مفته یا نه. خب لعنتی، خودت راه بیا. نمیتونم اینجوری یعنی چی؟ پس چجوری میتونی؟ مهربونو با کمی شرم و حیا نگاش کردم و گفتم عقدم کن. چی؟ کمی خودم رو جابجا کردم و گفتم عقدم کن، اون وقت دائمی پیشتم. با این حرفم دستش شل شد و مچ دستم آزاد کرد و منم همونطور که اون تو حال خودش بود از دستش در رفتم. انگار متوجه شد که ناگهان برگشت سمتم و با غضب گفت لعنتی، باز در رفتی؟ رفتم سمت پرچین و جوری که بشنوه گفتم تنها راهش همینه، بهش فکر کن. اون لحظات انرژی زیادی ازم گرفته بود. حس می کردم دیگه جونی توی پام نمونده. ولی خب از اون ور خوشحال بودم. خوشحال از این که تونسته بودم اون کارو بکنم و اون پیشنهادو بهش بدم. آخه چاره جز این که رسولو بکشم سمت خودم نداشتم. با اون وضعیت دستخوردگی من تا آخر عمر یا باید عصب میموندم یا زن هر کسی که میشدم قطعا همون شب منو پس میفرستاد. به هر بدبختی بود خودمو به عمارت رسوندم. وارد مطبخ که شدم باز بحث غیبت زن داغ بود و همه در مورد خواهرزاده هاجر خانم که قرار بود عروس جدید عمارت بشه حرف میزدن. از بین حرفاشون اما 2 جمله توجهمو جلب کرد. یکی این که یکیشون میگفت خدا زیادش کنه. بچه که بود اینجا زیاد میومد. خیلی زشته. درسته رسول خان آدم نیست ولی خوش قد و بالاست و مردونه و جذابه. یکی دیگه هم میگفت همه ی مردا همینن. کم و زیاد داره ولی همشون بهشون پاداده بشه حاضرن چندین و چند تا زن اختیار کنن. دیگه از جهانگیر خان خدا بیامرز که بهتر نداشتیم. اونم این کاره بود. واسم جالب بود. آخه جهانگیر خانی که حلیمه واسم تعریف کرده بود نباید این کاره بوده باشه. افکارم رو بس زدم. حوصله شنیدن حرفاشون رو دیگه نداشتم. البته اگه حالت عادی بود هر کاری میکردم تا تو توی قضیه رو در بیارم که ببینم آیا جهانگیر خانم واقعا شبیه رسول بوده. ولی فعلا بدبختیای بزرگتر از اون داشتم. روز بعد خبر رسید که معصومه خانم اومده عمارت. هاجر خانم هم از صبح دستور 2-3 مدل غذا داده بود و همه مشغول بودن. سر ظهر غذاها رو تو سینی چیدیم و زنا بردن واسه اهل خونه. اما من اون روز به ازای هر بشقابی که میذاشتم لعنتی به معصومه میدادم. میدونستم گناهی نداره ولی باید کنار میرفت. هرچند خود رسول گفته بود که اونو نمیخواد. هنوز مدت زیادی از رفتن زنا نگذشته بود که یکیشون انگار فتح خیبر کرده باشه دوون اومد توی مطبخ و گفت بیاین که خبر داغ دارم. همه دورش جمع شدن و گفت رسول خان سر سفره نیومده. یکی از زنا گفت یعنی چی؟ یعنی این که نخواسته معصومه رو. ناخودآگاه لبخندی رو لبم نشست و اون لحظه از خودم خیلی بدم اومد. من که اینقدر بدبخت شده بودم که واسه این که رسول یکی رو پس بزنه و منو بخواد اینطور لبخند به لبم میشست. رحیمه از در مطبخ اومد داخل و داد زد چیه؟ این همه کار داریم وایسادید به غیبت کردن. سود برید ظرفا رو بشورید که الان 1 کوه ظرف دیگه میاد واسهتون. همه متفرق شدن. منم گوشه‌ای مشغول تمیز کردن دیگای غذا بودم که حلیمه اومد داخل و منو که دید اومد سمتم. به محض دیدنش آروم گفتم راست رسول نرفته سر سفره؟ نگاهی دور و برش انداخت و گفت آره جونم راسته. خب حالا چی میشه؟ هاجر خانومو کارد بزنی خونش در نمیاد. نمیدونم راسته یا نه ولی میگن انگار رسول با مادرش دهن به دهن گذاشته و حسابی دعوا کرده. سر چی؟ انگار گفته عروس جدیدمو خودم انتخاب میکنم. با این حرف حلیمه فهمیدم دارم به هدفم نزدیک میشم. واسه همین پرسیدم نگفته کیه؟ نمیدونم گفته یا نگفته. خبری ندارم. بعدم بلند شد و رفت. دلم خوش بود به اون خبرای خوب. این که رسول کسی که مادرش انتخاب کرده و علنا نخواسته خیلی خوب بود. همون روز خبر رسید که معصومه خانم به حالت قهر از عمارت زده بیرون و زن محمد خانم دنبالش رفته. خواهرزاده های هاجر خانم توی همون ده زندگی می‌کردن. خواهر بزرگ هاجر خانم زن پیر و زمینگیری بود که هاجر خانم خیلی بهشون کمک می‌کرد.
حتی یه بار خواسته بود اونو بیاره توی عمارت ازش نگهداری کنه. ولی حاج جعفر رضایت نداده بود. میگفت دختر مجرد داره و بودنش توی این عمارت اصلا به صلاح نیست. اینجوری که زنای توی مطبخ میگفتن بچه زیاد داشته. ولی همه رفته بودن سر خون زندگی خودشونو، کاری به کار مادرشون نداشتن. حالا هم هاجر خانم خواسته اون دوتای باقی مونده رو بیاره پیش خودش که رسول زده بود زیر کاسه کوزش. دروغ چرا؟ واسه اولین بار از رسول خوشم اومد. همین که رو حرف مادرش حرف زده بود یه پیروزی بزرگ بود. البته واسه من، نه اون. غروب همون روز بود که یهو سر و صدایی از حیاط خونه بلند شد. همه رفتیم برای دیدن این که ببینیم چه خبره. که دیدیم محمد خان عصبانی داشت، کسی که معمولاً دم در ساختمون بود و توبیخ میکرد. رحم و مروتی هم نداشت، مخصوصاً با کارگر جماعت. پیرمرد بیچاره عین بید میلرزید و محمد خان داشت بازخواستش میکرد و میگفت مگه من نگفته بودم وقتی نیستم زنم حق نداره جایی بره؟ هان؟ مگه پول علف خرسه بدم دست تو و امثال تو که اون وقت کارتونم درست انجام ندید؟ یالا حرف بزن. پیرمرد بیچاره که صداش از ته چاه در می اومد گفت آقا به خدا قسم من خواستم مانع بشم ولی دنبال خواهرشون رفتم. تو نباید بذاری بره. آخه آقا. محمد غرید. آخه بیاخه برو بیرون. نمیخوام دیگه توی این خونه چشمم بهت بیفته. یالا دیگه. هری. تفلک پیرمرد به التماس افتاده بود. آقا تو رو خدا نونمو نبر. اما محمد با قلبی که از سنگ بود گفت برو تا ندادم از ده بندازنت بیرون. مرد بیچاره میدونست اون آدم رحمی نداره. واسه همین از در بیرون زد. هاجر خانمم رو به ما و تمام خدمه‌ای که جمع شده بودیم کرد و گفت چی رو تماشا میکنید؟ یالا بری سر کارتون. و بعد رو به پسرش گفت آروم بگیر مادر، تا شب میاد. ولی محمد خان بی توجه به حرف مادرش سوار اسب شد و به تاخ رفت بیرون. و شنیدم که هاجر خانم گفت ای خدا بگم چی کارت کنه رسول. این پسر الان میره سراغ زن بدبختش. هرچی که بود دیگه اون شب خبری از اهالی خونه نشد. روز بعد صبح زود بود که خبر رسید که خدا و زنش اومدن. یعنی پدر و مادر زن رسول. اون روزا دلم واسه زن رسول عجیب میسوخت. تفلک زن بی زبونی بود که تصمیم گرفته بودن واسه شوهرش زن بگیرن. و اون حتی کلامی حرف نمیزد. یعنی از هیچ کس نشنیده بودم که بگن زن رسول مخالفتی کرده یا حتی یک کلمه حرف زده. خیلی سریع صبونه آماده کردیم و توی سینیا گذاشتیم و زنی که اومده بود برای بردن سینی گفت تابان، حاج جعفر گفته 2-3 تا قلیون آماده کن واسه بعد از صبونه. خوشحال از انجام دادن اون وظیفه دویدم سمت حیاط. روزا هوا بهتر بود و روی همون تخت قلیون میکشیدن. همه سر سفره صبونه بودن. هاجر خانم و حاج جعفر و رسول و زن و بچه‌هاش و محمد و زنش که انگار به زور برگردونده بودش. آخه اینطور که شنیده بودم حسابی بهش برخورده بود که چرا با خواهرشون طوری رفتار شده. ولی خب کجا زورش به محمد خان میرسید. کت خدا و زنش هم بودن. آتیشو به پا کردم و سفره صبونه که جمع شد آروم آروم زغاله رو گذاشتم سر قلیونا که همون لحظه صدای کت خدا اومد که گفت ازت توقع نداشتم حاج جعفر. حاج جعفر دستی به سیبیلش کشید. چرا کت خدا؟ هوو میاری سر دخترم؟ والا کت خدا اینا کارای زنون است. ولی حالا که شما پرسیدید من جواب میدم. دخترت مهین 4 تا دختر آورده. والا خودمونم بودیم تجدید فراش میکردیم. نمیکردیم. خب پسر منم وارث میخواد. درسته حاج جعفر. ولی این که گفتن از فامیل میخوای حووش کنی درسته؟ نکرد خدا. اینو منم نخواستم. رسول خودشم نخواست. زن محمد یهو از جا بلند شد و خواست بره که محمد خان با تحکم گفت بشین. و اونم چاره‌ای جز نشستن نداشت. زن کت خدا که تا اون لحظه ساکت بود گفت والا با این که دلم خونه که قراره واسه بچم هوو بیارید ولی خب چیزی هم ندارم بگم. پس لااقل یکی باشه که نخواد سوار زندگی دخترم بشه. بالاخره مهین دختر کت خدا بوده و تو ناز و نعمت بزرگ شده. این حق دختر من نبود. حاج جعفر بادی به قبقب انداخت. مگه میشه ندونی؟ خیال شما راحت. نمیذارم از گل نازکتر به عروسم بگن. کت خدا گفت راستش اگه اجازه بدید از کارگرای ده خودمون یکی رو بفرستیم که به حرف مهینم باشه. کارم تموم شده بود و باید میرفتم. ولی دلم میخواست اون حرفا رو بشنوم. واسه همین قلیونا رو جلوشون گذاشتم و گفتم کاری ندارید؟ حاج جعفر با دست اشاره‌ای کرد و گفت نه برو، دست درد نکنه. 2 تا تختی که روشون نشسته بودن
تا اتاقکی که تو شبا قلیون میکشیدن فاصله ای نداشت. پشت دیوار اتاقک ایستادم تا بلکه بتونم حرفاشون رو بشنوم. اما روز بود و هر آن ممکن بود کسی منو ببینه. ولی خب من حاضر بودم خطر رو به جون بخرم و وایسم ببینم چی میگن. واسه همین همونجا موندم که یهو صدای هاجر خانومو شنیدم. کت خدا، مگه ما خودمون کارگر و کلفت نداریم که از ده شما بیاد؟ بعدم پسر من شأنش کارگر و کلفته؟ والا هاجر خانم، شأن دختر منم نیست یکی بشه هووش که خواهر جاریشو دختر خواهر مادر شوهرشه. حاج جعفر اما گفت خیالت راحت کت خدا، نمیذارم حق عروسم ضایع بشه. گوشامو تیز کرده بودم و با دقت داشتم از دور نگاهشون میکردم که یهو دستی روشونم نشست و من از ترس قالب تویی کردم. چشمامو بستم و هینه بلندی کشیدم. صدای رحیمه اومد که گفت خب چیزی هم فهمیدی؟ راستش از رحیمه مثل مرگ میترسیدم گوشمو بگیره و همین الان جلوی مهمونا منو ببره پیش هاجر خانوم، چون اصلا ازش بعید نبود. با اون تنفری که تو نگاهش نسبت به من داشت مطمئن بودم این کارو میکنه. پس واسه خاطر اینکه اگه این خیالو داره مانعش بشه آروم گفتم نه کت خدا اومده چی کار؟ مظلومانه گفتم من چه میدونم، اومده دخترشو ببینه حتما. انگار من گوش میدم ببینم چی میگن، اصلا به من چه؟ آخرش زبونتو خودم کوتاه میکنم. فعلا برگرد سر کاره تا بعد تکلیفتو روشن کنم. به محض اینکه این جملهش تموم شد پاتون کردم سمت مطبخ، اما در کمال تعجب دیدم که رحیمه ایستاد همونجا و گوش میداد. پس خودش میخواست فضولی کنه که منو ول کرد به اون راحتی. حلیمه منو که دید گفت اومده چی کار کرد خدا؟ چی بگم حلیمه؟ اومده برای این خونه خبرچین بفرسته. خبرچین؟ میخواد کارگر از ده خودشون بفرسته که بشه زن رسول. حلیمه ناباورانه گفت چرا؟ که خبر داشته باشه از این خونه دیگه، از دخترش که آبی براش گرم نشده. چون میدونی که مهین دهن داره ولی زبون نه. چی میگی دختر؟ جریانو واسه حلیمه گفتم و اونم گفت راست گفته هاجر خانم. اگه بنا به کارگر و کلفت باشه خب همینجا هم هست، ولی فکر نمی کنم که هاجر خانم رضایت بده پسر شاخ شمشادش یکی از کلفت نوکرا رو به هجلش ببره. یادم اون روز قبل از ظهر کت خدا و زنش رفتن. هوا تاریک شد، از مطبخ بیرون اومدم و خواستم برم سمت اتاق که دیدم رسول داره میره سمت پشت مطبخ. با اینکه مارگزیده بودم اما فضولیم اجازه نمیداد آروم بگیرم. واسه همین بی سر و صدا رفتم ببینم کجا میره. انباری پشت مطبخ بود که مواد غذایی و ترشی و اینجور چیزا رو توش میذاشتن. رسول رفت اونجا ولی در باز بود. با اینکه میترسیدم اما با حماقت محض پامو گذاشتم داخل انبار. کنجکاو بودم ببینم اونجا چه خبره. چرا اینجوری یواشکی رفته اونجا؟ اما همین که چشمم داشت به تاریکی عادت میکرد تا ببینم رسول کجاست، دیدم هیچ خبری ازش نیست. که یهو در پشت سرم بسته شد و من ترسیده برگشتم به عقب. رسول با یه لبخند پت و پن روبروم ایستاده بود. قدم به قدم جلو می اومد و من قدم به قدم عقب می رفتم. رسول هیچی نمی گفت. واسه همین خودم زبون باز کردم و گفتم تو اینجا چی کار می کنی؟ تو چرا دنبال من اومدی؟ من دنبال تو نیومدم. بر آدم دروغگو لعنت. دیدمت اومدی از مطبخ بیرون. واسه همینم جوری اومدم اینجا که منو ببینی. دلت برام تنگ شده بود مگه نه؟ قدم آخر خوردم به دیوار. دستاشو به دیوار گذاشت و من بین دیوار و رسول مونده بودم. سرشو پایین آورد در گوشم و گفت میگم یه سوال. چطور تو صبح تا شب تو اون مطبخی اما بوی غذا نمیگیری؟ در حالی که تو دلم به خودم لعنت میفرستادم ترسیده گفتم رسول. نذاش ادامه بدم و گفت رسول خان یادت نره. چشم رسول خان، الان یکی میاد و ما رو میبینه. میدونی روزانه تو این انبار چقدر رفت و آمد هست؟ خب ببینه. بچه فکر نکن نمیفهمم. خودم میفهمم داری منو دنبال خودت میکشونی و من احمقم دارم دنبالت میام. لبخند احمقانه ای زدم و گفتم خب نیا. دستشو از دیوار گرفت و با شستش چونمو تو دستش گرفت و گفت تو این لبخند لعنتی رو نزن، من نمیام. دیوونم کردی دختر. خب تمومش کن دیگه. سرمو انداختم پایین و گفتم من شروع نکردم که بخوام تمومش کنم. شما شروع کردی، خودت هم تمومش کن. دستشو پشت گردنم برد و با خشونت اومد نزدیک و گفت لعنت بهت. لعنت.
امشب همینجا میمونیم تا صبح. فهمیدی؟ ترسیده گفتم سرده. لبخند مرموزی زد که باعث شد لرز به جونم بیفته و گفت خودم گرمت میکنم. و به خیال خودش خواست از گوشه کنار زیراندازی پیدا کنه که من به آنی از دستش در رفتم و از اون انباری لعنتی زدم بیرون. به محض خروجم با تمام قدرت میدویدم سمت اتاقا، چون اگه این بار منو گیر مینداخت دیگه راه فراری نداشتم. اما در حالی که داشتم نفس میزدم و میدویدم دیدم که حلیمه کنار در اتاق ایستاده. منو که هراسون دید گفت خاک بر سرم، چته؟ رسول انگار از پشت سر من میومد ولی من متوجهش نشده بودم. حلیمه نگاهش به پشت سر من بود و گفت خدا مرگم بده. خدایا خودت به خیر بگذرون. رد نگاه حلیمه رو گرفتم و به پشت سرم رسیدم. رسول چند قدمی ما بود. حلیمه دیده بودش. رسول حلیمه رو که دید انگشت اشاره‌اش رو بالا آورد و روی لبش گذاشت به نشونه این که ساکت باشه و بعدم رفت به سمت ساختمون اصلی. حلیمه منو کشید تو اتاق و گفت تابان زود بگو ببینم چی شده. کاری کرده این مردک؟ نه. چه کاری؟ پس چرا تو ازش فرار میکردی و اونم دنبالت بود؟ هیچی بابا، تو تاریکی دیدمش ترسیدم. تاریکی؟ از در مطبخ تا اینجا مگه چقدر دختر؟ سمت انباری بودم. این وقت شب اونجا چی کار داشتی؟ خب دیدم کسی رفت اون طرف، منم رفتم. بعد دیدم رسول بود. وقتی دیدم اونه خواستم فرار کنم، اونم دنبالم اومد. حلیمه انگار از سوالی که میخواست بپرسه مطمئن نبود که گفت تنها بود؟ آره، یعنی نمیدونم. دختر تو عقل تو سرت نیست؟ با وجود اینکه خودت بهتر از من میدونی این رسول چطور آدمیه، اون وقت خودتو توی تلاش میندازی. آخه من و توی خاک بر سر اگه بلایی سرمون بیاد یا اتفاقی واسمون بیفته کی رو داریم که بهش شکایت ببریم؟ گفتم هیچ کسو. بعدشم من چه میدونستم اونه که رفته سمت انبار؟ اصلا هر کسی. تو چرا باید نصف شب بری ببینی کی رفته سمت انبار؟ به تو چه اصلا؟ فقط خدا به خیر کنه که از فردا صبح مکافات رسولو داریم. گفتم چه مکافاتی؟ نمیدونم. کلاً این بشر اسمش هم مایه شره. حلیمه با اینکه مشخص بود حرفامو باور نکرده ولی بالاخره دست از سرم برداشت و خوابید. اما من مدام به اون جریان فکر میکردم. با خودم گفتم حتما خدا میخواد که اینقدر رو در رو بشیم تا من بتونم زودتر به هدفم برسم. اون فرار و گریزایی که بینمون پیش میومد حتم داشتم که رسولو حریص‌تر میکرد و این منو به نقشه‌ای که تو ذهنم داشتم نزدیکتر. صبح روز بعد با بروبیاهایی که تو ساختمون برپا بود و سر و صداهاشون از خواب بیدار شدم. حلیمه نبود. واسه همین زود لباس عوض کردم و رفتم مطبخ. حلیمه رو که دیدم گفتم سلام، صبحت بخیر. چه خبره امروز؟ نصیر خان اومده و البته جهان خان. ابرو بالا انداختم و گفتم این نصیر خان کیه؟ ارباب ده بالا. یه بار دیگه هم اسمشو شنیده بودم. روزی که سر قنات منتظر رسول بودم. آدمای نصیر خان منو دیده بودن و من آورده بودمشون به عمارت. ولی قبل از اون حتی اسمش رو هم نشنیده بودم. نمیدونم چرا بی دلیل کنجکاو شدم و گفتم این نصیر خان تا حالا کجا بوده که یهویی پیدا شده؟ البته که جهان خانم یهو پیدا شده و الان مدام رفت و آمد میکنه. ولی خب بالاخره اون فامیلشونه. همیشه بوده. سالها دشمن خونی جعفرخان بود. چرا؟ نمیدونم. الان آشتی کردن. بعیده. انشالله برای چیزی که من فکر میکنم نیومده باشن. واسه چی حلیمه؟ یه جوری حرف میزنی هیچی سر در نمیارم. بعدشم مگه نگفتن جهان خان زمینای اونا رو خریده که کارخونه بزنه. ایشالله واسه همینه. اینقدرم سوال نپرس دختر. به جای اینا برو به کارات برس. خب حلیمه، آدمو وسوسه میکنی بعد هیچی نمیگی. حلیمه بی توجه به من رفت سراغ کاراشو. من موندم و هزار تا سوال. اون روز همه سخت مشغول کار بودن. اما هیچ کس خبری از حرفای نصیر خان و اهل خونه نداشت و این نشون میداد صحبت‌های بینشون کاملا محرمانه بوده. جوری که حتی زنای فضول داخل عمارت هم هیچ چیزی نفهمیده بودن که تو مطبخ بگن. که اگه میفهمیدم به آنی پخش میشد. نصیر خان و آدماش که تعدادشون کمم نبود، اون روز نهار رو موندن تو عمارت و غروب بود که صدای سم اسباشون نشون داد که رفتن. عمارت توی سکوت عجیبی بود و این نشونه خوبی نبود. از جهانم خبری نبود. نمیدونستم اونم رفته یا این که مونده. 2-3 روزی از اون روزا گذشته بود و من اصلا جهان خانو ندیده بودم و این نشون میداد این سری بدون این که من اونو ببینم راهی شهر شده و رفته.
یه روز رحیمه از در مطبخ اومد داخل و گفت تابان. بله. بیا برو، هاجر خانم کارت داره. هاجر خانم؟ کریم مگه؟ دارم میگم هاجر خانم دیگه. مثل همیشه حلیمه که اونجا بود سریع اومد سمتم. چیزی شده آبجی؟ چه میدونم، ولی از این گیس بریده هر کاری برمیاد. حتما کاری کرده که هاجر خانم خواستتش. گفتم به خدا من کاری نکردم. مگه اینکه خودت باور کنی. یالا زود باش برو که خانمو عصبانی نکنی. اومدم برم که حلیمه بازومو گرفت و نگاه مشکوکی به هم انداخت و گفت کاری که نکردی. نه بابا، تو هم که همش به من شک داری. صداش آورد پایین و دم گوشم زمزمه کرد فکر نکن اون شب و یادم رفته. من هنوزم حواسم پی اون شبه که رسول دنبالت بود. نکنه هاجر خانم فهمیده. نه، اگه فهمیده بود چند روز صبر میکرد. به نظرت همچین آدم با فکریه؟ نه خب، ولی با صدای رحیمه که دوباره صدا میزد رو به حلیمه گفتم نگران نباش، میرم و زود برمیگردم. خبریم نیست، خیالت راحت. و همراه رحیمه راهی شدم. تو مسیر رفتم به ساختمون رحیمه گفت کاری کردی؟ نه و خب پس چرا هاجر خانم خواسته تو رو؟ خب منم الان دارم میرم تا بفهمم. بعدم اون گفت با من کار داره، خب ازش میپرسیدی چی کارم داره؟ رحیمه اما که دید دیگه هیچ جوابی نداره سکوت کرد. وارد ساختمون شدیم. من هیچ وقت اجازه ورود به خود ساختمون رو نداشتم. نه من، بلکه خیلی از خدمه. فقط تعداد اندک شماری بودن که اجازه ورود به ساختمون اصلی رو داشتن. شاید تو اون سالها در حد انگشتای یه دستمم توی ساختمون پا نذاشته بودم. اون چند دفعه‌ای هم که رفته بودم فقط واسه انجام کاری بود و موقع مراسمات خاص بود. به محض ورود رحیمه رو کرد به من و گفت همینجا وایسا تا به خانم بگم اومدی. ایستادم و به دور و برم نگاه کردم. کل سالن با فرشای دستباف پوشیده شده بود و پشتی‌های ترکمن قشنگی دور تا دورش چیده شده بود و همینطور 2 تا از دیوارای سالن پر بود از درایی که میدونستم اتاقای خونه است. طبقه دوم ساختمونم اتاقای مهمون بود و یادم اومد به روزی که ترکه خورده بودم از رسول. همون روزی که با حلیمه رفته بودیم برای تمیز کردن اتاقا. چند تایی زن تو سالن میرفتن و میومدن. اونا کارای داخل خونه رو میکردن. یکیشون تا منو دید ابروهاش پرید بالا و گفت تابان، اینجا چی کار داری؟ فرصت جواب نداشتم چون رحیمه از دور اشاره زد که برم پیشش. بدو رفتم پیشش که گفت انگار خطات زیادی بزرگه. برو داخل ببینم چه دست گلی به آب دادی. دری که پشت سرش بود و باز کرد و من رفتم داخل. اتاق خیلی بزرگی بود و 2 تا فرش بزرگم کفش پهن بود و 2 تا صندوقچه نقش و نگارین بالای اتاق بود که عجیب خودنمایی میکرد. گوشه اتاق 1-2 دست رخت خواب بود و پرده های سفیدی هم به پنجره ها زده شده بود. هاجر خانم بالای اتاق نشسته بود و کنار دستش سماور قشنگی گذاشته بود و یه سینی مسی و استکانای کمرباریک توش بود. جوری که آدمو وسوسه میکرد بشینه و چای اونجا بنوشه. رحیمه پشت سرم اومده بود و درو بسته بود. ولی هاجر خانم نگاش کرد و گفت رحیمه تو بیرون باش. رحیمه هم با این که معلوم بود اصلا دلش نمیخواد ولی به لجبار چشم میگفت و بیرون رفت. انگار روزا از اونی که فکر میکردم بدتر بود و کم کم ترس عجیبی داشت میشست به جونم. هاجر خانم از جا بلند شد و اومد سمت من و گفت زبون نداری؟ چی خانم؟ میگم زبون نداری دختر؟ یادت ندادن جایی وارد میشی سلام کنی؟ دست باچه گفتم آهان ببخشید، یهو اومدم یادم رفت. سلام خانم. جوابمو نداد و گفت خب تعریف کن. چی رو؟ دستاشو به سینه‌اش زد و روبروم قرار گرفت و گفت هنراتو. هنر؟ اینقدر هرچی میگم تو تکرار نکن. جواب درست بده به من دختر. آخه خانم جان، من نمیدونم چی میگی تا جواب درستی بدم. یهو دستش آورد زیر چونم و اونقدر محکم گرفت و سرمو بالا برد که درد کل وجودمو گرفت و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.